قاتلای زنجیره‌ای خیلی نادرن. یعنی برخلاف چیزی که توی فیلم‌ها و سریال‌ها بهمون نشون میدن، تعداد قاتلای زنجیره‌ای کمتر از قاتل‌های دیگه است. و تقریباً همشون یک ویژگی مشترک دارن. یا سایکوپتن یا سوسیوپت. ولی بعضی وقتا یه لایه دیگه هم به ماجرا اضافه میشه. مثل یک وحشیگری شدید. جایی که واقعاً پایه بیماری روانی جدی در میونه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید، میتونید از زیر همین ویدیو چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید که وقتی ویدیوی جدید آپلود میکنم زودتر از همه ازش مطلع شید. ادوارد تیودور گین متولد 27 آگوست 1906 توی استیت ویسکانسین آمریکا به دنیا اومد. مادر ادوارد یه زن سخت کوش بود، اهل زحمت و کار. یه کسب و کار کوچیک و موفق توی یه سوپرمارکت یا حالا همون به اصطلاح بقالی میشه گفت داشت و واقعا براش وقت و انرژی میذاشت. برخلاف چیزی که توی اون زمان از زنها انتظار میرفت که بشین تو خونه، فقط از بچه‌ها مراقبت کن، به تربیت بچه‌ها برس، حق نداری بیرون از خونه کار کنی. مادر ادوارد زن فعال و زحمتکشی بود. هم بیرون از خونه کار میکرد، هم داخل خونه کار میکرد و کل پول و تمام هزینه‌های خونه رو این زن تامین میکرد. و شخصیت اصلی پرونده ما یکیه به اسم ادوارد، درسته؟ ادوارد تو پرونده امروز قرار نیست یک کودکی نرمال و معمولی داشته باشه. ادوارد وقتی حدوداً 10 سالش بود، یه صحنه‌ای میبینه که احتمالاً ذهن هر بچه‌ای رو میتونه نابود کنه. یه روز شاهد این بود که پدر و مادرش یه خوک و جلوی چشمش کشتن و نه اینکه حالا فقط اون خوک رو بکشن، بلکه این قتل رو با تمام جزئیات و خونریزی انجام دادن. چون میخواستن از گوشت اون خوک استفاده کنن، پس پوستش رو کندن، اعضای بدنش رو تیکه تیکه کردن و حالا تصور کنید یک کودک 8 9 10 ساله داره همچین صحنه‌ای رو میبینه. حالا اگه ما خودمون رو جای ادوارد بذاریم، وقتی چنین صحنه‌ای رو ببینیم چیکار می‌کنیم؟ احتمال زیاد یا خشکمون میزنه یا جیغ زنان فرار می‌کنیم، فریاد زنان فرار می‌کنیم و حتی تا مدت‌ها با خودمون این فکر رو می‌کنیم که پدر مادر ما مثلا عجب آدمای خشنی هستن، عجب آدمای بیرحمی هستن، چطور تونستن با یک موجود زنده چنین کاری بکنن. ولی برای ادوارد ماجرا کلاً فرق داشت. ادوارد نه تنها نترسید، نه تنها شاک نشد، بلکه ترنان شد. بله، اون حس کشته شدن خوک حتی توی سن کودکی برای ادوارد بسیار لذت بخش بود و فقط یک حس گذرا نبود، بلکه یک واکنش عمیق جنسی داشت. و همین جا بود که همه چیز آغاز شد. نقطه آغاز یک ذهن بیمار. یه ذهنی که بعدها یکی از ترسناکترین قاتلان سریالی تاریخ رو به دنیا معرفی میکنه. حالا وقتی میگم turned on شد، منظورم یک حس ساده یا تحریک شدن معمولی نیست. اونقدر تحریک شد، اونقدر دیدن اون صحنه براش هیجان انگیز بود که همونجا، همون لحظه ارگازم شد. و بله، همینقدر سیک و عجیب. و ما داریم اینجا اولین ساین از یک ذهن آشفته و روانپریش رو میبینیم. چون میدونید بیشتر ماها در طول زندگیمون نمیگیم که خب کجا برم ارگازم شم؟ اوکی، نزدیک کشتارگاه. توی همون دوران کودکی ادوارد، خانواده‌اش تصمیم گرفتن که از اون محل برن و دلیلش مادر خانواده. مادرش یک دیدگاه بسیار بسیار منفی داشت به کل جامعه. برای همین تصمیم گرفتن، در واقع مادر خانواده تصمیم گرفت و بقیه هم باید گوش به فرمان این زن می بودن که ما باید از مردم عادی دور باشیم و بهترین کار چیه؟ بریم یه مزرعه خیلی دور افتاده. این منطقه‌ای که رفتن خیلی خیلی کوچیکه. یه شهر ساکت و آروم با جمعیت حدود 900 نفر، یعنی حتی 1000 نفرم نه. تو همچین جاهایی تقریبا همه آدما همدیگر رو میشناسن.
مخصوصا توی آمریکا خیلیا توی شهرهای زندگی میکنن که جمعیتشون کمه. خب طبیعتاً پراز اند کانز داره. مثلا یکی از مزایا اینه که معمولاً امنه. آدما با هم در ارتباط نزدیکی هستن و حس تعلق به جامعه قوی تره. ولی خب از اون طرف بعضی ها هم نمیتونن همچین چیزایی رو تحمل کنن. مثلا توی یه شهر کوچیک همه از زندگی هم خبر دارن. همون چیزی که من همیشه تو شهرهای کوچیک میگم. وقتی احسان این سر شهر بگوزه، علی اون سر شهر شنیده. میدونید چون خیلی شهر کوچیکه. همه میدونن کی با کی رفیقه، کی چی خریده، کی چه چیزهایی رو مثلا انداخته دور، کی کجا رفته، کی چه ساعتی صبح از خواب پا میشه. و برای بعضی ها این شدت از ارتباط و صمیمیت با مردم عادی شهر بسیار آزاردهنده است. خب برای این خانواده هم این موضوع آزاردهنده بود. بعدشون میومد که کله مردم اون شهر یه سره توی چی بگم، چجوری بگم، آره فهمیدید چی میخوام بگم، ولی حالا توی زندگیشونه. چون ببینید این خانواده از یک شهر بزرگ با فروشگاه‌های بزرگ و امکانات بسیار بسیار زیاد اومدن به یک روستای خیلی کوچیک و واقعا خفه. خب گفتیم دلیل این جابجایی مادر ادوارد بود و راجع به مادرش بیشتر میخوام بهتون بگم. یک زنی که نه تنها به جامعه اعتماد نداشت بلکه واقعا عمیقاً با بند وجودش معتقد بود که اون شهر جایی پر از گناه و فساد اخلاقیه. براش زندگی توی اون شهر مثل سقوط بود. پس این میشه که تصمیم میگیره من باید دست خانواده‌مو بگیرم و بریم یه جایی دور از این شهر، دور از مردمی که هر روز دارن گناه میکنن. میخواست فرزنداش به خصوص ادوارد توی محیطی بزرگ شن که هیچ ردی از جامعه فاسد داخلش نباشه. دوبار داری مار تو آستینت پرورش میدی عزیزم. یه جورایی دلش میخواست توی دنیای خودشون زندگی کنن، دور از modern day temptations. مادرش یه جور دیدگاه خیلی مذهبی و متعصب داشت. ترسش این بود که بچه‌هاش توی جامعه اطراف آلوده بشن. یه جامعه‌ای که توی ذهنش پر از فساد بود. نتیجه چی میشه؟ ادوارد توی یک مزرعه کاملا دور افتاده بزرگ میشه. البته تنها هم نبود و یه برادر بزرگتری داشت به اسم هنری، ولی خب فقط خودش بود و هنری. اون مزرعه‌ای که داخلش زندگی می‌کردن 62 هکتار بود و خیلی ابعاد بزرگ و زیادیه. نزدیکترین همسایه 1 مایل باهاشون فاصله داشت. این یعنی کودکی ادوارد کاملا در دل سکوت و انزوا جلو رفت. از یه زاویه‌ای میشه گفتش که خب اوکی بچه‌ها دارن توی طبیعت بزرگ میشن، از خطرات داخل شهر دورن، ارتباطشون با طبیعت قوی‌تر میشه، چه میدونم مثلا هوای آلوده کمتر بهشون میخوره، اوکی. ولی از یه طرف دیگه خیلی از بخش‌های رشد ذهنی یک بچه توسط ارتباط برقرار کردن با همسن و سالهای خودش شکل میگیره. توی ارتباط با دوستهاشون بچه‌ها یاد میگیرن اشتباه کنن، سوال بپرسن، جواب بگیرن. حالا اون جوابها خیلی وقتها غلط باشه، خیلی وقتها درست باشه و همین اشتباهها، همین درست و خطا انجام دادنها باعث میشه که مغز درست رشد کنه. وقتی فقط با پدر و مادرت در ارتباط باشی، اونها جوابهایی بهت میدن که بر پایه ترس و یا باورها و عقاید شخصی خودشونه و دنیای اون کودک محدود میشه. از اون طرف چون یک کودک سنش کمه، کوچیک، تجربه‌ای نداره، تمام اون حرفها رو حقیقت محض باور میکنه. یه کودک نمیگه که خب من فقط با 2 نفر در ارتباطم، اونم مادر و پدرم، و این 2 نفرم دارن مثلا راجع به موضوع A به من چنین جوابی میدن. جوابشون به نظر من احمقانه میاد یا غیر قابل منطقی میاد. صرفاً چون پدر و مادر من هستن من نباید چشم بسته اطاعت کنم. من باید برم دنبال جوابهای درست‌تر. نه، یه کودک اینطوری فکر نمیکنه. اتفاقاً دقیقاً برعکس این فکر میکنه. میگه این 2 نفر تنها کسایی هستن که تو زندگی منن، بت‌های زندگی منن. هر چی میگن درسته. من اصلا تو جایگاهی نیستم که بخوام کوئسچن کنم. برای همین وقتی که هیچ همسن و سالی نداشته باشی تا باهاش کودکی کنی، باهاش بازی کنی، دعوا کنی، سوالات عجیب و غریب ذهنیت رو ازش بپرسی که تو ذهن همه بچه‌ها، همه کودک‌ها هست، کم کم دنیات لیمیتد میشه. و اینجاست که نکته عجیب داستان خودش رو توی پرونده امروز نشون میده. مادر ادوارد تلاش داشت که هنری و ادوارد رو از فساد در دنیا و جامعه نجات بده، در حالی که خودش داره دونه دونه بذر فساد و تاریکی رو توی ذهن پسرهاش به ویژه ادوارد میکاره. خب
طبیعتا الان همه به خودتون فکر میکنید که اوه یک مادر خشک مذهب سختگیر و یک پسری که قراره به مرور استپ بای استپ از مادرش متنفر باشه و در آینده به خاطر تنفر از مادرش دست به قتل بزنه. نه، همینجا باید نگهتون دارم. داستان امروز اصلا اینجوری نیست. ادوارد قراره تا آخر عمرش مادرش رو بپرسته. نه به خاطر اینکه مادرش مهربون ترین یا دلسوزترین یا صمیمیترین و گرمترین مادر دنیاست. نه، مادر ادوارد فرسنگ ها با چنین شخصیتی فاصله داره. اتفاقا دوران بچگی ادوارد بسیار دوران سخت و سردی بود. محیط خونه کلاً یک فضای خفه و طاقت فرسا داشت. همه چیز زیر سلطه مطلق این زن بود. یه مادر عصاقورت داده، خشک، بیرحم که با کلماتش بچه ها رو واقعا له می کرد و اسمش آگاستاه. میدونید حتی اسمش هم یه جوریه که اصلا انگار قراره تا آخر زندگی، تا آخر داستان با ما کنار نیاد. آدم جوری حس میکنه اگه بخواد یه روز یه داستانی بسازه و یک کاراکتر خشنی داخل این داستان خلق کنه، یک کاراکتر خشن، خشک، سخت، اسمش رو قطعاً میذاره آگاستا. آگاستا نه تنها با کلماتش ادوارد و هنری رو تحقیر میکرد، بلکه به طور منظم کتکشون هم میزد. دعواهاش باهاشون فقط در حد نصیحت یا بحث نبود، یه جور توهین و تحقیری بود که بچه ها رو واقعا از نظر شخصیتی له می کرد. انگار لذت می برد از اینکه می بینه بچه هاش دارن کوچیک میشن، از اینکه باعث شرمندگیشون بشه، از اینکه حس کنن ما هیچ چی نیستیم تو این دنیا. خونه‌ای که این بچه ها دارن داخلش بزرگ میشن پر از خجالت، شیم، ترس و ساپرشن بود. یه محیطی که نه تنها خالی بود از مهر و محبت و عشق و علاقه مادر و پدر، بلکه پر بود از کنترل، فشار و کانستنت هیومیلیشن. آگاستا کاملا رئیس خونه بود. همه چیز رو باید کنترل میکرد. هیچ چیزی بدون نظر اون انجام نمیشد. هیچ چیزی بدون اجازهش وارد خونه نمیشد. از خونه خارج نمیشد. لباس پوشیدن، غذا خوردن، حموم کردن، دعا کردن، بازی کردن، که البته خیلی هم این بچه ها بازی نمی کردن. همه چیز باید زیر نظر آگاستا انجام می شد. و در کنار این سلطه مطلقی که داره، باورهای مذهبیش رو هم در نظر داشته باشید. یعنی میدونید فقط بحث سلطه داشتن نیست، سلطه به علاوه باورهای مذهبی که به شدت افراطی هن. میگن گل بود به سبز نیز آراسته شد، حکایت آگاستاست. آگاستا دنیای اطرافشو کاملا پر از گناه و انسانهای فاسد میدید. توی ذهن آگاستا همه آدم‌ها ذاتاً گناهکارن بدون استثنا. یعنی شما اصلا چون انسانی و انسان به دنیا آمدی، گناهکار به دنیا آمدی، مگر اینکه عکسش رو ثابت کنی. باورش این بود که آدمیزاد از پایه آلوده به گناهه. نه در این حد که فقط بعضی از کارها بعضی وقتها ممکنه اشتباه باشه یا گناه باشه. نه، باورش این بود که تمام فکرها، همه رفتارها، هر چیزی، اصلا نفس کشیدن شما گناه محسوب میشه تو این دنیا. حالا سوای این باورهایی که داشت، مذهب براش تبدیل شده بود به یک ابزاری برای کنترل و ترس و یا حتی خیلی وقتها خشونت. گفتیم بچه‌ها رو کتکم میزد. و توی زندگی ادوارد مذهب دقیقاً همین کارو کرد. به جای اینکه نجاتش بده، تبدیل شد به یک زنجیری که سالها دست و پای ادوارد رو بسته بود بدون اینکه خودش بفهمه گرفتار شده. قبل از ادامه داستان در پرانتز چیزی بهتون بگم، امروز هوا واقعا علمی تخیلیه و من ممکنه در طول پرونده هی اینو در بیارم، هی دوباره بپوشم. اذیت هم نکنین که چرا اینقدر در میاری میپوشی، چون واقعا چند دقیقه هوا خنکه و بارون شدید میگیره، چند دقیقه بارون قطع میشه و دم میکنم و اگر هوا همینجوری تا شب ادامه پیدا کنه احتمال خیلی زیاد ترک برمیدارم. خلاصه داشتیم راجع به آگاستا صحبت میکردیم که از نظر اون هر کاری، هر فکری، هر احساسی، هر عمل انسانی آلوده به گناهه. حالا اینجا رو داشته باشید، حتی اگه شما میخواستی یه کار خیر انجام بدی، باز هم این کار رو گناه میدونست. مثلا میخواستی بری به یک آدمی که نیازمنده کمک کنی یا برای یک موجود زنده دیگه دلسوزی کنی، چرا از نظرش این کار هم گناه بود؟ چون با همون کمک، بچه‌ها خیلی تفکر نکست لولیه واقعا، یعنی برگام ریخته. ولی حالا گوش کنید، چون شما با کمک کردن به اون شخص مثلا هوملس یا به یک موجود زنده دیگه‌ای یک لحظه حس رضایت، لبخند و شادی توی وجودت ایجاد میشه.
و همون حس رضایت و شادیه حتی به خاطر کمک کردن به این نفر دیگه گناهه. ببینید بذارید اینجوری بهتون بگم، چوب پنبه از این زن با احساستر و به مراتب منطقی تر بود. اوکی؟ انقدر نگاه این زن خشک و پر از ترس بود که اگر کوچکترین چیزی در خودت احساس می کردی، مثلا یک لحظه احساس شادی می کردی، یک لحظه با خودت می گفتی به چه روز زیبایی دارم، از امروز لذت می برم. لذت؟ تو خرکی باشی که از زندگی لذت ببری؟ برو خودتو تنبیه کن. بچه‌ها رو مجبور می‌کرد که به خودشون شلاق بزنن فقط به خاطر اینکه یک لحظه از یه چیزی لذت بردن. میگفت شما باید خالص باشید، هیچ حسی نباید داشته باشید، ولی به جای خالص بودن حس مثبت گرفتید. یک منطق واقعا دارک و پیچیده که از درک من یکی خارجه، فقط دارم براتون تعریف میکنم. و خب اصل ماجرا، یکی از جاهایی که این تعصب مذهبی بیشتر از هر جای دیگه خودش رو نشون میده کجاست؟ نگاهش به زن و سکس بود. آگاستا تمام مدت تلاش داشت که پسرهاش باور کنن همه زنها در این دنیا ذاتاً فاسد و شیطانیان. بچه‌ها دلم میخواست اون زمان بودم میرفتم در خونه آگاستا رو میزدم، بعد وقتی در خونه رو باز میکرد منو میدید کاملا برهنه که پشت در وایسادم و بهش میگم اوه. آره دیگه، مگه نمیگیم ما هممون ذاتاً فاسد و شیطانیم؟ خب حداقل بذار کار خودمون رو بکنیم. یعنی همونجا سکته میکرد. امروز هم دیگه ما پرونده نداشتیم تعریف کنیم. آگاستا میگفت سکس یه چیز کاملا گناهه، یک چیز شره. اگر هر کسی حتی یک بار در زندگیش سکس داشته باشه، شر توی زندگیش میاد. البته خودشو از این قانون مستثنا میدونست. حالا نمیدونم چرا و چه جوری بالاخره تو هم یه عملیات سکسی انجام دادی که بالاخره الان 2 بچه پس انداختی دیگه. شاید از نظر خودش سکسی که اون کرده مقدس بوده، خاص بوده، گناه‌آلود نبوده. نمیدونم، شاید خلوص نیت اون موقع سکس کردن با خلوص نیت ما فرق داره. خلاصه کلن آگاستا موجود بسیار عجیبیه. خیلی روک و مستقیم به بچه‌هاش از همون سن کم میگفت تک تک زنها در دنیا یک مشت فاحشن و بله دقیقاً همینجوری میگفت. توی ذهن آگاستا زن برابر بود با فریب، وسوسه و گناه. و ببینید این تناقض توی دیدگاهش به سکس واقعا وحشتناکه. اینکه خودش هم همون عملیات رو انجام داده، اونم حداقل 2 بار که 2 بار بچه به دنیا آوردی دیگه. اما همین عملیات رو برای بقیه زنها گناه میدونست. یعنی مرگ حقه ولی برای همسایه. اما خب توی دنیای آدمهای افراطی تناقض اصلاً چیز عجیبی نیست. اصلا یکی از چاشنی‌های اصلی افراطی بودن تناقضه. همه اینجور آدم‌ها توی یک دنیای شخصی زندگی میکنن که فقط خودشون حق دارن یه سری کارها رو انجام بدن، فقط خودشون حق دارن یه سری حرفها رو بزنن. اگر بقیه بکنن گناهکارن، باید ساکت بمونن، نباید بکنن. برای بچه‌هاش اینجوری مثال میزد که زنها یک ظرفی هستن پر از گناه، مثل ظرفی که پر از سمه. اگر شما ذره‌ای از اون سم رو بخورید میمیرید. اگر سمت زنها هم برید روحتون فاسد میشه، نمیدونم از روح پاکتون از اون پاک بودن در میاد. میگفت زنها تو این دنیا اومدن به عنوان یک ابزاری برای وسوسه کردن مردها که مردها رو به سمت گناه بکشونن و روح پاکشون رو به نابودی ببرن. هی وای، اصلا اشک تو چشام جمع شد وقتی یکی میگه روح پاک مردها، اصلا بغضم میگیره. اخی. خب ما تا اینجا خیلی بیشتر با آگاستا آشنا شدیم. یک زنی که تمام مدت داره افکار تاریک و واقعا بیمارگونش رو به زور میچپونه تو ذهن بچه‌هاش و وقتی یک نفر تا این حد متعصب، منفی نگر و افراطی باشه، دیگه قضیه فقط باور دینی نیست. ما داریم از روان آدم‌ها دور و بر این آدم صحبت می‌کنیم که کاملا داره از بین میره و نابود میشه. ما نمیدونیم دقیقاً آگاستا از چه بیماری یا بیماری‌های روانی رنج می‌برد. یعنی میشه حد زد، ولی منظورم اینه که مدارک رسمی برای اثبات وجود نداره که درگیر چه دیسوردرهایی بود، چه بیماری‌های روانی داشت. چون خب اصلا اینجوری بود که بیمار هیکلتونه، من که عالیم.
روانپزشک‌ها هم گناهکارن، همه گناهکارن، تک تکتون بدید، فقط من خوبم. ولی این مشخصه که obviously باید به یک روانپزشک یا روانشناس مراجعه میکرد، چون هیچ مادر سالمی، مادر یا پدر، حالا چون آگاستا مادرشونه من میگم مادر، هیچ مادر سالمی از بچه‌های کوچیکش نباید قول بگیره که تا آخر عمر باید تنها بمونید و با هیچ کس سکس نکنید. و بله، آگاستا این قولو از بچه‌هاش گرفته بود. هر روز هم براشون تکرار میکرد. یه حالتی که قول اصلی که به من دادید چیه؟ و اون دوتا بچه هم میگفتن این که ما هیچ وقت مثلا با هیچ زنی وارد رابطه نشیم. از همون سن کم از بچه‌هاش قول میگرفت، مجبورشون میکرد که قسم بخورن ما در آینده به هیچ عنوان با هیچ زنی سکس نمی‌کنیم. تو اصلا نباید این چیزها رو برای بچه توی اون سن کم مطرح کنی. anyway میگفتش که دنیا به خاطر همین سکس پر از شر و گناهه و تمام این گناه داره از هوس و میل جنسی میاد. ای پام خواب رفت آگاستا، انقدر چرت و پرت گفتی یادم رفت این پام انزم روم پام خواب رفت. به بچه‌هاش میگفت حتی اگر یک بار تن به این گناه بدید، یعنی سکس کنید، دیگه هیچ راه برگشتی ندارید و سقوطتون به سمت جهنم 100% تضمینی و قطعیه. هر روز عصر میشست براشون بدون استثنا کتاب مقدس میخوند و نه از اون بخشایی که مثلا درباره حالا بخشش و مهربونی و عشق داخل کتابهای مقدس حرف زده شده، نه، از اون بخش‌های شخمی تخیلی دارکش براشون میخوند. همون بخشایی که پر از خشم، تنبیه الهی و جهنم، سوسک میشین، سنگ میشین، نمیدونم یه موجودی به اسم خدا وجود داره که مثلا به جای اینکه مهربون باشه یک قاضی بسیار بیرحمه و اگر کوچکترین خطایی ازتون سر بزنه اینجوری پرتتون میکنه، این آدامسی که مثلا توف میکنه بیرون، شما رو توف میکنه تو جهنم. حالا تصور کن یه بچه 7-8 ساله هر روز با این ترس بخوابه، از خواب پاشه، نفس بکشه، غذا بخوره، همش به این فکر کنه که اگه اشتباهی یک فکری از ذهنم رد شه خدا ممکنه یه لایتر بگیره زیر من و منو بسوزونه. اما برخلاف ادوارد، برادر بزرگترش هنری گاهی وقتا جلوی مادرش وای میستاد، چون کم کم داشت متوجه میشد که تأثیر این حرفها روی ادوارد اصلاً طبیعی نیست. داشت میدید که این بچه داره کم کم تبدیل میشه به یک موجودی که نگاهش به دنیا دیگه هیچ شباهتی به نگاه یه پسر بچه معصوم نداره. هنری متوجه شد که رابطه بین ادوارد و مادرش بیش از حد ناسالمه. میدونید گند و گو هم یه لیمیتی داره و آگاستا اون لیمیت رو هم رد کرده بود. میدید که آگاستا چطور داره روز به روز بیشتر و بیشتر روی ذهن و باورهای ادوارد تأثیر میذاره، چقدر این افکارش داره عمیق‌تر میشه توی وجود ادوارد. هنری خودش همچین شخصیتی نداشت، آدمی نبودش که همه چیز رو بیچون و چرا قبول کنه، یه جورایی نگاه منطقی تری داشت به مسائل. فهمیده بود که این شدت از تعصب حقیقت نداره. ولی ادوارد نه تنها مخالفتی نداشت بلکه تمام وجودش رو سپرده بود به این باورهای مادرش. به قولی این باورها رو قورت داده بود، بخشی از وجودش شده بود. امروزه به این پدیده میگن تراما باندینگ. تراما باندینگ زمانی رخ میده که یک فردی مخصوصا توی دوران کودکیش درگیر یک رابطه سمی یا آزاردهنده شه. ولی خب به خاطر ترس، وابستگی عاطفی یا حالا شستشوهای ذهنی مداومی که داره براش اتفاق میفته، نه تنها نمیتونه از اون رابطه خودش رو جدا کنه بلکه به اون فرد آزارگر وابسته هم میشه، تا جایی که اون شخص رو میپرسته، اون شخص براش میشه قهرمان، خدا. باز ما با همدیگه توی این چنل پرونده های جنایی زیادی رو با هم بررسی کردیم که از یه جایی به بعد اون کودک میزنه زیر همه چی و از والد کنترلگرش متنفر میشه. اما عجیبی کیس ادوارد همینه که هرگز از مادرش متنفر نشد و ازش به عنوان یک قدیس یاد میکرد. و همینجا بود که معلوم میشه دیدگاهش نسبت به رابطه سالم انسانی چقدر منحرف شده بود. از همون سن کم زاویه نگاهش به زن، رابطه، سکس و عشق کاملا کج و معیوب رشد میکنه. خب ما تا اینجا هیچ حرفی از پدر خانواده نزدیم. آیا پدر خانواده از دنیا رفته؟ خیر. آیا ترکشون کرده؟ خیر. داره سر و مرو گنده باهاشون زندگی میکنه. و از اینجا بعد میخوایم راجع به پدر خانواده بگیم. پدر خانواده که باید یک ستون محکمی توی چنین سیچویشن برای بچه‌هاش باشه، کاملا در شادو زندگی میکرد. مردی که به جای اینکه پناه باشه توی این آشفته بازار،
فقط و فقط براش مشروب خوردن مهم بود. همیشه درانک، ساکت و کاملا بی اثر بود. حتی یک بار هم جلوی آگاستا وای نساد که بگه بابا تو داری اشتباه میکنی، این روش تربیتی بچه ها نیست، داری بچه هامونو عذاب روانی میدی. تنها چیزی که براش توی زندگیش اهمیتی نداشتن بچه هاش بودن. بعضیا میگن که شخصیت پدر ادوارد یک شخصیت به شدت خجالتی و بی صدا و ساکت عینایی که توی خودش بوده، از اینایی که نه اهل مخالفت، نه اهل وایسادن جلوی ظلم و ستم. بعضیای دیگه میگن که از آگاستا خیلی میترسیده، برای همین هیچی نمیگفته. ولی فکر خود من اینه پدرشون یک پدر بی محبت و کیرلس بود. اگر یک نفر بچه یا بچه هاش رو دوست داشته باشه، به هر قیمتی آزارشون رو که ببینه جلوی اون آزار وای میسته، جلوی اون شخص ظالم رو میگیره، حتی اگر اون شخص پارتنر خودش باشه. چه زمانی یک نفر این کار رو انجام نمیده؟ زمانی که اصلا بچه هاش براش مهم نیستن. وقتی پدر ادوارد درانک میشد، رفتارش کاملا تغییر میکرد. توی حالت عادی خیلی اهل خشونت به خرج دادن نبود، اما وقتی تحت تاثیر الکل بود بچه‌هاش رو کتک میزد که بیشتر مواقع هم تحت تاثیر الکل بود. وقتی که مست میشد واقعا تبدیل میشد به یک پدر خطرناک. That house was clearly toxic from the roots. این دوتا پسر توی اون خونه بین دوتا قطب زندگی میکردن. از یه طرف آگاستا که انتظار داشت کاملا بی‌نقص باشید، پرفکت باشید و تهدیدشون میکرد که اگه کوچکترین لغزشی بکنید جایگاهتون توی بهشت از دست میره. از اون طرف یه پدری که همیشه درانک بود، به هیچ چیزی اهمیت نمیداد، زندگیش اصلا نظم و ترتیبی نداشت و وقتی مست میکرد بچه ها رو میزد. یک تضاد عجیبی رو ما داریم توی این زندگی میبینیم. خب چنین زندگی بین دو تا رفتار متضاد، اصلا به بدیش کار ندارم، به درست و غلطیشا، ولی کلن مشرق و مغربن این دوتا. این یعنی چی؟ برای یه بچه چه معنی میتونه داشته باشه؟ گیجی و آشفتگی مطلق. یه زمانی کار پدرشون دباغی پوست حیوانات بود، ولی حتی همین شغل هم به شکل دارکی وارد زندگی ادوارد شد. خب اول کیس گفتیم که یه بار که داشتن یک خوکی رو میکشتن ادوارد دید و خب خیلی تاثیر بدی توی ذهن این بچه داشت. سوای اون این مهارت پوست کندن حیوانات و اینا رو از پدرش یاد میگیره، اما نه برای اینکه پوست حیوونا رو بکنه تا مثلا باهاشون مبل بسازه یا وسایل خونه یا حالا هر چیزی. ادوارد از این مهارت برای کارهایی استفاده میکنه که حتی تصورش هم بدن آدمو میلرزونه و حالا جلوتر بهتون میگم. آگاستا از همسرش متنفر بود. نه تنها این نفرت رو پنهان نمیکرد، بلکه با هر رفتاری این نفرت رو نشون میداد، با نگاهش، با کلمات، با رفتارش. همه چیز تو زندگی مشترک این زن و شوهر نشون میداد که از بودن با چنین مردی خسته است و زندگی با چنین آدمی براش مثل تحمل یک شکنجه دائمه. از اون طرف همسرش هم همیشه مست بود و وقتی درانک میشد حرفهای رکیک میزد، رفتارهای چندشاور میکرد. میدونید یه چیزی دقیقاً برخلاف اون چیزی که آگاستا میپسندید. آگاستا یک زن عصاقورت داده‌ای بود که میگفت آدم‌ها باید یک دیسیپلین خاص داشته باشن و همسرش عینایی بود که احتمالاً مست میکرد، شلوارشو میکشید پایین، یه گوشه حیاط مثلا شروع میکرد جیش کردن، بعد هر مست میخندید. و خب این یعنی زن و شوهر تمام مدت با هم مشکل دارن. بعضیا میگن شاید دلیل اینکه آگاستا تبدیل شده بود به یک زن بسیار افراطی و خشن همین زندگی پر از شکست و ناامیدیش با این مرد بوده. شاید چون همسرش یک سره باعث میشد که حس سرخوردگی بهش دست بده، برای اینکه بتونه خودش رو حفظ کنه چسبیده بود به مذهب و همون اعتقادات مذهبی رو بعضی وقت بعضی کلمات تو دهنم نمیچرخه، کرده بود یک سلاحی برای کنترل کردن همه چیز، خودش، زندگیش، بچه‌هاش، محیط اطرافش. ولی یه چیز این وسط خیلی عجیب و البته تلخه، اونم این که تو اگر انقدر از زندگیت ناراضی هستی چرا جدا نمیشی از این مرد؟ و آگاستا تا لحظه آخر با این مرد موند و هرگز ازش جدا نشد. طلاق میتونه یک نقطه نجاتی باشه در چنین روابطی، ولی چون آگاستا به شدت مذهبی بود طلاق رو گناه میدونست. میگفت یک زن میتونه بمیره اما حق نداره از همسرش جدا شه.
از یه زاویه دید دیگه‌ای هم میتونیم به رفتارهای آگاستا باز نگاه کنیم. اونم این که آگاستا تلاش داشت با این سختگیری‌ها و کنترل‌های شدید سعی کنه که بچه‌هاش محافظت بشن در مقابل رفتارهای پدرشون. یعنی چی؟ یعنی بچه‌ها در آینده یه چیزی نشن لنگه باباه. غافل از این که تو انقدر داری به اینا فشار میاری که اینا از اون ور دیگه افتادن بیرون، زدن بیرون. وقتی ادوارد رسید به 12-13 سالگی کم کم بدنش رو کامل شناخت. یه روز توی حموم تنهایی داشت بدنش رو تاچ میکرد. یه اتفاق کاملا طبیعی، مخصوصا برای یه بچه توی سن بلوغ. همه بچه‌ها یه روز به این مرحله میرسن که نسبت به بدن خودشون کنجکاو میشن، میخوان تاچش کنن، امتحان کنن و بفهمن که بدنشون چه واکنشی میخواد نشون بده. این یک بخش خیلی عادی از رشد جنسیه. اما توی دنیای خشک و خشن آگاستا این یک مورتال سین بود. از اون جنس گناهایی که توی ذهن یک بچه اگر شما ریاکشن بدی نشون بدید ثبت میشه و تبدیل میشه به یک هیولای سیاه. ادوارد نه تنها اون روز یاد نگرفت که بدنش چیزی برای شناخته شدن داره، بلکه یاد گرفت بدنش بسیار خطرناکه، کثیفه و باید با عذاب و نفرت این بدن رو، اندام جنسی رو با خودش حمل کنه. حالا براتون تعریف کنم. آگاستا وارد حموم میشه در حالی که ادوارد داشت اندام جنسی خودش رو لمس میکرد و ادوارد رو میبینه. حالا این که اصلا تو حمومی که بچه نوجوون 12 13 14 سالگی اوایل سن بلوغه، چی کار میکنی بماند؟ اون دیگه یک تینیجر حساب میشه. شما نمیتونی بگی بچه است باید برم تو حموم کمکش کنم بشورمش. نمیدونم، شاید من دارم اشتباه میکنم، من بچه ندارم، ولی نمیتونم این موضوع رو قبول کنم. نه دیگه، جور در نمیاد. یک نوجوان 13 14 ساله دیگه نباید مادر پدرش رو وارد حموم شن و برهنه ببیننش که داره چی کار میکنه. anyway وارد حموم میشه. ادوارد رو در حال انجام این کار میبینه و واکنشش یه چیز فراتر از عصبانیت شدن بود. یه جوری ریاکشن نشون میده انگار مثلا جن دیده. وحشت زده میشه، عصبانی میشه، یک خشم واقعا کور. حمله میکنه به سمت ادوارد و یک عالمه آب داغ و میریزه رو سر ادوارد. تو اون حمله‌ای که میکنه و آب میریزه رو سرش کار دیگه هم میکنه. با دستش اندام جنسی ادوارد رو محکم میگیره و با یک صدایی پر از نفرت، انگار که مثلا در راجع به پیس آف شت صحبت میکنه، میگه که این لعنت انسانه. اندام جنسی ادوارد رو میگفت و اندام جنسیش رو داشت خیلی فشار میداد و اون لحظه موضوع ادوارد فقط این نبود که یک درد فیزیکی بهش دست داده، مثلا حالا آب جوش رو سرش ریخته شده و اندام جنسیش داره تو دست مادرش فشار داده میشه. نه، یه چیز عمیق‌تر و دردناکتری رو داشت حس می‌کرد. اونم این که اون روز 100% مطمئن شد بدنش مثل یک لعنت میمونه، بدنش مثل یک نفرین میمونه. اندام جنسی در آدم‌ها فقط و فقط باعث شرم و گناه میشه. آگاستا با این کار داشت دوباره همون حرف همیشگی رو تکرار می‌کرد، اینکه آدم‌ها کنترل میل جنسی خودشونو ندارن، هر قدمی که بردارن یهو میخواد مثلا به رابطه جنسی و سکس و اینجور چیزا و گناه و این حرفها ختم شه. هر حرکتی در مسیر روابط جنسی مساویه با سقوط به سمت جهنم. و الان که چنین باورهایی داره، پسرش رو میبینه که داره توی این مسیر قدم برمیداره، پس باید بهش یه جوری نشون میداد، به قولی میخش رو محکم میکرد که ببین این کار خیلی شرم‌آوره، ممنوع، گناه داره. برای ادوارد اون صحنه یکی از تحقیرآمیزترین لحظه های زندگیش بود. هم جسمش آسیب دید، هم روحش له شد و از اون به بعد هر حس جنسی براش گره خورد به ترس، درد و شرم. همونجا توی اون لحظه خیس و دردناک و در حال سوختن، مورد بعدی توی ادوارد برای همیشه شکست. هر موضوعی در رابطه با روابط جنسی. توی دنیای امروز اگه والدین تصادفی بچه‌شون رو توی چنین موقعیتی ببینن، اول از همه خودشون رو میکشن عقب، عذرخواهی میکنن، میگن که ببخشید عزیزم، کودک عزیز که وارد فضای شخصیت شدم. و بعد با احترام و آرامش به بچه‌شون توضیح میدن که این یه چیز کاملا طبیعیه. به بچه میگن که لازم نیست خجالت بکشه از اندامش، از کاری که داشت میکرد. بدنش حق داره که حس داشته باشه، حق داره که احساسات خودش و امیال خودش رو بیشتر بشناسه، حق داره بدن خودش رو کشف کنه. ولی آگاستا
همه چیزو با جفتک پراکنی و خشم جواب میداد. همینا باعث میشه که ادوارد یک کودکی کاملا منزوی داشته باشه. هیچ دوستی نداشت. اصلا نمیتونست، حق نداشت دوستی داشته باشه. اگه یه وقت کسی بای چانس از کنار مزرعه رد میشد و ادوارد سعی میکرد بره کنارش و یک ارتباطی برقرار کنه، آگاستا فوراً دخالت میکرد و تنبیهش میکرد. آگاستا این رو هم براش روشن کرده بود که تو هیچ دوستی حق نداری داشته باشی. دوست میخوای چیکار؟ ما هستیم، من هستم. دوست داشتن، رفیق داشتن برابر با گناه و انجام اشتباهات در زندگی. ادوارد فقط برای مدرسه رفتن از خونه خارج میشد. توی هیچ کدوم از مهمونی‌ها حق نداشت شرکت کنه، هیچ بازی نمی‌کرد، حالا چه داخل خونه چه خارج از مثلا تایم مدرسه با بقیه بچه‌ها. با هیچ کودک دیگه‌ای تعاملی نداشت بیرون از مدرسه یا حتی داخل خود مدرسه. یعنی انقدر کنترل مادرش روش زیاد بود که با اینکه توی مدرسه حضور نداشت ولی ادوارد جرئت نمی‌کرد با اینکه مادرش نیست با بچه‌های دیگه دوست شه. پس خیلی طبیعیه که وقتی رفت مدرسه رفتارش بسیار متفاوت و عجیب و غریب به نظر می رسید. یک پسر بسیار خجالتی و منزوی بود و خیلی وقتا توی جمع رفتاراش به شدت ناهنجار و ویرد به نظر بقیه می رسید. از اون بچه‌هایی بود که همه وقتی نگاش می کردم می گفتم چقدر این آدم عجیبه. و خب خیلی طبیعیه. واقعا طبیعی، اصلا غیر از این بود من تعجب می کردم. یک کودکی که با همسن و سالهای خودش تا به اون لحظه معاشرت نکرده چطوری میتونه مهارت اجتماعی پیدا کنه؟ یکی از رفتارهای خیلی عجیبش توی دوران مدرسه و های اسکول و اینا این بودش که یه وقتا ساکت یه گوشه میشست، عمیق توی فکری فرو میرفت و بعد یهو با صدای بلند شروع میکرد به خندیدن. هیچ کس نمیدونست ادوارد داره به چی میخنده. هیچ کس به جز خودش. انگار توی ذهنش یک دنیای مخفی ساخته بود. دنیای مخفی با داستان‌هایی که فقط خودش ازشون خبر داره و جوک‌هایی که فقط خودش میدونست چیان. راستش خیلی همون پیش میاد که یهو وسط سکوت یاد یه چیزی بیفتیم و شروع کنیم به لبخند زدن و یا حتی بخندیم. ولی فرق ما با ادوارد اینه که ما معمولاً این کار رو وقتی میکنیم که تنهاییم. نه سر میز غذا با بقیه، نه وسط کلاس درس، نه جلوی بقیه. ادوارد اما اونقدر به تنهایی عادت کرده بود که حتی وقتی بین آدم ها بود باز حواسش نبود که دور و بر من شلوغه. جوری رفتار میکرد که انگار فقط و فقط داره توی ذهن خودش تنها میچرخه. توی مدرسه مدام بولی میشد. نه فقط به خاطر اینکه رفتارش عجیب بود و یک خجالت دائمی داخل خودش داشت، بلکه به خاطر ظاهر و قیافه و صدای متفاوتش. ادوارد یک مشکلی روی زبونش داشت. یک ضایعه کوچیکی، یک قسمتی از زبونش به وجود اومده بود که باعث میشد تلفظ کلمات عجیب باشه و شما تمام چیزهای عجیب غریبی که ما از کودکی ادوارد تا اینجا تعریف کردیم، رفتارهاش رو بذارید یه طرف، مدل حرف زدنش هم که متفاوت میشه رو بزنید تنگ تمام اینا. شده بود نور علانور دیگه، شده بود سوژه اصلی مسخره کردن توسط بچه‌های دیگه. علاوه بر تمام اینا یک افتادگی هم روی پلک چپش داشت که خب اون هم شده بود سوژه اصلی که بچه‌ها اذیتش می‌کردن. ادای چششو در می‌آوردن، ادای مدل مثلا صحبت کردنشو در می‌آوردن و تمام مدت مسخرهش می‌کردن دیگه. طبیعتاً این مسخره کردن‌ها، این بولی شدن‌ها برای ادوارد عادی نبود و خیلی از روزها گریه کنان برمیگشت سمت خونه. شاید ته دلش امید داشت که من الان که دلم شکسته با گریه برگردم خونه، مامانم بذاره برام دل بسوزونه، بغلم کنه، محبت کنه. مثل هر مادر دیگه‌ای که وقتی ببینه بچه‌ش رو یکی تو مدرسه اذیت کرده، آب دستشه میذاره زمین و میگه که الان میرم با مسئولهای اون مدرسه صحبت میکنم، مادرش هم همین واکنشو نشون بده. اما توی خونه ادوارد از این خبرا نبود. مادرش که اصلا اهمیت نمیداد به چنین گریه‌هایی مثلا از سمت ادوارد وقتی تو مدرسه اذیت میشد. پدرش هم وقتی میدید که ادوارد داره گریه کنان میاد خونه، تمام اشک‌های این کودک رو نشونه ضعف میدونست و میگفت ضعف چیزی نیست که ما در این خونه بتونیم تحملش کنیم. به جای دلسوزی واکنشی که داشت خشم و عصبانیت بود. خیلی ها شما تو مدرسه بولیشی، گریه کنان بیای خونه و تو خونه هم یه جور دیگه بولیشی. یه بار وقتی ادوارد گریه کنان اومده بود خونه، پدرش چنان خوابوند زیر گوشش که گوشاش تا چندین روز زنگ میزد، صدا توی گوشش میپیچید.
با این حال جالب بدونین با همه این شرایط سخت ادوارد از نظر درسی بدکی نبود. نمیگم خیلی نخبه و عالی بود، نه، اما بچه متوسطی بود. یه چیز دیگه که توی ادوارد خیلی برجسته بود علاقه شدیدش به کتاب خوندن بود. کتاب خوندن براش یک پناهگاه شده بود، چون که احتمال خیلی زیاد تنها راه فرارش از واقعیت بود. میتونست با خوندن این کتاب‌ها وارد دنیای کتاب‌ها شه. یک دنیایی که کسی نمیزنتش، کسی مسخرش نمیکنه، کسی تحقیرش نمیکنه، کسی یکسره بهش نمیگه که این کار گناهه، اون کار گناهه، نمیدونم اینجوری باش اونجوری نباش، و میتونست خودش رو جای هر کاراکتری که دوست داره بذاره بدون اینکه کسی بفهمه. اتفاقا این همه خوندن هم باعث شد که دایره واژگانش و بیانش خیلی خوب بشه و شاید اگر داستان ادوارد اینجوری پیچش تیره و بیمارگونه پیدا نمی کرد، شاید میتونست با این ذهنی پر از واژه یک آدم موفق شه در آینده. ولی خب متاسفانه همه چیز رفت سمت تاریکی. از دوران کودکیش عبور کنیم. هر آنچه در رابطه با دوران کودکیش بود رو براتون تعریف کردم و برسیم به الان که ادوارد بزرگ شده. از اون جامپای بزرگ بزنیم که خشتکامون پاره میشه. اون دفعه برام نوشته بودید. و ادوارد الان وارد دهه 30 سالگی زندگیش شده. بعد از یک عمر انزوا، تنهایی و ترس، یهو به طرز عجیبی اتفاقی میفته که کل زندگیش رو تغییر میده. طی فقط چند سال تک تک اعضای خانواده‌اش رو از دست میده و درسته تا اینجا ادوارد خیلی تنهاه، اما با خانواده‌اش تنهاه. با یه چند نفر تنها باشی با اینکه فقط و فقط خودت تو این دنیا تنها باشی تفاوت داره. اولین کسی که از دنیا رفت پدرش بود. سال 1940 انقدر مشروب میخوره که به خاطر سوء مصرف الکل دچار نارسایی قلبی میشه و میمیره. و تو این خط زمانی ادوارد 34 سالشه. بعد از مرگ پدرشون ادوارد و هنری شروع میکنن به انجام کارهای متفرقه توی اون شهر تا هم بتونن یک پولی در بیارن، هم مثلا یه ذره کمک خرج مادره باشن. هنوز هم دارن توی همون خونه با آگاستا زندگی میکنن، هنوز هم تحت سلطه آگاستا هستن، ولی حالا تلاش دارن که یه ذره مفید هم باشن. با اینکه مردم محلی این دوتا برادر رو یک مقداری ویرد و آیزولیتد میدونستن، ولی یک چیز مهم رو همیشه در رابطه با این دوتا برادر میگفتن آره یه ذره اینا عجیب غریبن ولی صادقن، قابل اعتمادن و بسیار سخت کوشن. درسته این دوتا برادر اصلا اجتماعی نبودن، به خصوص ادوارد، اما اگر کاری رو قبول میکردن سر وقت میرسیدن، درست انجامش میدادن و تا کار رو کامل نکرده بودن رهاش نمیکردن. هیچ کس از کار کردن اینا ناراضی نبود. اما درست وسط همین زندگی که داره یه مقدار آرومتر میشه و ما ادوارد رو داریم میبینیم که توی سن 30 خورده ای سالگی داره یه کوچولو با مردم ارتباط برقرار میکنه، هنری از دنیا میره. بله، هنری، همون برادری که تنها دوست و تنها میشه گفت حالا همدم توی زندگی ادوارد بود. هنری توی این چندین سال اخیر کم کم شروع کرده بود به وایسادن جلوی آگاستا. داشت از زیر سلطه آگاستا قرار گرفتن خودش رو بیرون میکشید. به علاوه این که هنری تصمیم گرفته بود یک قدم بزرگ برداره. بزرگ نه از نظر ما، اما از نظر خودش و توی اون خانواده از نظر آگاستا. هنری تصمیم گرفته بود با یک زنی که 2 بچه داره و از همسرش جدا شده برن و با هم زندگی کنن. ولی این اتفاق هرگز نیفتاد، چون هنری یهو از داستان ناپدید میشه. دیگه میتونید خودتون تصور کنید که چنین تصمیمی از سمت هنری برای آگاستا چه حسی داره. دیگه نمیخواد من توضیح بدم. آگاستایی که همیشه طلاق رو گناه میدونست و خودش با اینکه یه سری جاها باز برای خودش استثناء قائل میشد، راجع به این موضوع واسه خودش هم استثنایی قائل نشده بود، حاضر شده بود یک عمر با یک مردی که به هر دلیلی نمیپسندتش و خیلی با هم اختلاف دارن زندگی کنه، جدا نشه به خاطر اینکه طلاق رو انقدر بد میدونه. الان باید میدید که پسر خودش میخواد بره با یک زنی زندگی کنه که قبلا یه بار زندگی کرده و وای جدا شده. مثلا چه گناه کبیره ای. اونم چی؟ ادوارد گفته بود ما نمیخوایم با هم ازدواج کنیم، ما میخوایم با هم فقط زندگی کنیم بدون مریج سرتیفیکیت، بدون مثلا حالا این عقدهای مذهبی. برای یک زن افراطی مثل آگاستا این موضوع یعنی سقوط کامل، مستقیم به سمت جهنم.
برای ادوارد هم این ماجرا ساده نبود، چون از بچگی باور کرده بود که زنها موجودات منحرف، وسوسه‌گر و گناهکاری هستند. حالا میخواست بشینه شاهد این باشه که برادری که انقدر دوستش داره میخواد با یه همچین زنی زندگیش رو جدید شروع کنه، زنی که حتی نمیخواد همسر برادرش بشه. یعنی ببینید این کار هنری فقط از نظر آگاستا گناه نبود، از نظر ادوارد هم پر از شرم و خطا بود. سوای این تصمیمی که هنری گرفته بود، مدتی هم بود شروع کرده بود به نقد کردن مادرش، یعنی آگاستا. از اون طرف به ادوارد میگفت ببین رابطه تو با مامان رابطه نرمالی نیست، رابطه سالمی نیست. حتی یه جاهایی وقتی سر این موضوع بحثشون میشد، چون obviously ادوارد جفتک پرانی میکرد و میگفتش که نه تو حالیت نمیشه، تو رفتارت با مامان درست نیست، میدونی یه همچین دعوایی بینشون بود و توی چنین شرایطی وقتی بحثشون بالا میگرفت هنری ادوارد رو مسخره میکرد، بهش میگفتش که نمیدونم چجوری بگم، اون وابستگی که به آگاستا داشت رو مسخره میکرد در واقع. و برای ادواردی که آگاستا رو یک قدیس میدونه توی زندگیش، خب این حرفا مثل خنجرن دیگه، نمیتونه تحمل کنه. و خب خیلی هم طولی نمیکشه که هنری میمیره، یا بهتره بگیم he disappeared. داستان از چه قرار بود براتون بگم. سال 1944 ادوارد و هنری مشغول سوزوندن یه سری شاخ و برگ و مثلا آتشخاله توی مزرعه بودن که خب یک کار خیلی رایجی بود بین کشاورزها که شعله‌های آتیش بیشتر میشه، آتیش زبونه میکشه. ادوارد با آتش نشانی تماس برقرار میکنه و ازشون کمک میخواد. میگه که بخشی از مزرعه آتیش گرفته، به کمکتون لازم دارم. مامورا میان آتیشو خاموش میکنن ولی هیچ اثری از هنری پیدا نمیکنن. انگار هنری دود شده بود رفته بود تو هوا. بهش میگن هنری کجاست؟ میگه که نمیدونم، ازش خبر ندارم، نمیدونم کجاست، من حواسم به آتیش پرت شد. دوباره چند دقیقه میگذره و همونجوری که همه داشتن دنبال هنری میگشتن، ادوارد خیلی ریلکس تیم تحقیقات و گروه جستجو رو میبره به یک نقطه‌ای که جسد هنری اونجا بود. نه هول شده بود، نه با تردید تیم جستجوگر رو میبره و نه حالتی بود که مثلا همونجوری که داره راه میره دنبال سرنخ باشه، یه 4 تا سرنخ پیدا کرده باشه و بر اساس این سرنخ‌ها به جسد هنری رسیده باشه. مستقیم همه رو برد سر اصل مطلب. یه حالتی که انگار از قبل میدونسته هنری کجاست. یه مردابی بود اونجا، یه بخش مرطوبی بود که بدن بیجون برادرش کنار اون مرداب افتاده بود. خب اولین سوال منطقی که توی چنین شرایطی تو ذهن آدم میاد و باید از ادوارد پرسیده بشه اینه که اگه تو دقیق میدونستی هنری کجاست پس چرا زودتر نگفتی؟ دومین سوال این که چطوری انقدر ما رو سریع آوردی سر جسد؟ و مهمتر از همه، اگر آتش سوزی اتفاق افتاده و به احتمال زیاد هنری بر اثر آتش سوزی جونش رو از دست داده، چرا پشت به زمین وسط یک مرداب افتاده؟ میدونید آتش سوزی اصلا سمت مرداب نیامده بود. خب آتش باعث خفگی با دود میشه، ولی هنری نه وسط شعله ها پیدا شد، نه آثار سوختگی روی بدنش داشت و نه هیچ نشونه ای از اینکه واقعا توی آتش گیر کرده باشه. فقط یه جسد خیس، سرد و افتاده کنار مرداب. حتی وقتی جسد هنری رو میبرن برای کالبد چکافی هیچ نشونه ای از سوختگی نمیبینن. بله تو کالبد چکافی هم هیچ اثری از شعله آتیش روی بدن هنری نبود، اما یه چیزی پیدا میکنن، رد کبدی پشت سرش که این مدل کبدی از ضربه به سر به وجود میاد. یعنی ببینید اون لحظه اگر فقط یک نفر مقداری زحمت میداد و از مغزش استفاده میکرد، مغزشو کار مینداخت، میفهمید که این مرگ بسیار مرگ مشکوکیه. داستان ادوارد مثل داستان یه بچه کوچولو بود، مزرعه آتیش گرفته، هنری گم شده، بعد بیاید من جسدشو بهتون نشون میدم. جسدی که نه سوخته نه با دود خفه شده ولی جای ضربه به پشت سرش وجود داره. خب این یکی از ساده ترین صحنه های جرمیه که هر کسی میتونه باش در تماس باشه، چی میگم، ببینتش. این یعنی به احتمال خیلی زیاد هنری قبل از آتش سوزی مرده، یعنی یه نفر به احتمال خیلی زیاد با یک شیئی، با یک جسمی به پشت سرش ضربه زده. و اون یکی کی میتونه باشه به جز ادوارد؟ کس دیگه‌ای تو اون مزرعه نبود. آگاستا هم توی این خط زمانی پیرتر از اونی شده که مثلا بتونه یه بیلی، یه چیز سنگینی برداره و خب قدش هم کوتاه‌تر از هنری بود، مثلا بکوبونه تو سر پسر خودش. ولی فکر میکنید چی شد؟ نه بازجویی، نه CSI همون شورت فرم کرایم سین اینوستیگیشن میشه. فقط گفتن آره دیگه
یه اکسیدنت ناراحت کننده بود. چرا؟ چون تنها کسی که اونجا بود ادوارد بود و اونا با دید ما نگاه نمی‌کردن که اتفاقا واسه همین باید به ادوارد مشکوک شید. دید اونا این بود که نه، ادوارد یه پسر آروم، کم حرف، کاری و مؤدبه که دور و بر روستا میچرخه و کارهای جزئی انجام میده. ادوارد آدم بکشه، اونم برادر خودشو. مردم اونقدر به ظاهر بی‌آزار ادوارد عادت کرده بودن، انقدر گول ظاهرشو خورده بودن که حتی وقتی همه چیز به وضوح جلوی چشمشون داره فریاد میزنه که بابا این صحنه عادی نیست، ترجیح دادم بگن بی خیال، بذار همون ما این موضوع حادثه ناراحت کننده ببینیم، دردسرش کمتره. حالا دیگه فقط ادوارد مونده بود و آگاستا توی اون مزرعه وسیع وسط سکوت مطلق. ولی هنوز چند ماه بیشتر نگذشته بود از حادثه و مرگ هنری که مادرش سکته میکنه. و این سکته باعث نمیشه که آگاستا بمیره، بلکه باعث میشه بخشی از بدنش فلج شه. و ادوارد همه چیزشو گذاشت کنار برای مراقبت از مادرش. شد یه پرستار تمام وقت. حاضر بود هر کاری بکنه. براش غذا میپخت، لباسش رو عوض میکرد، میبردش حموم، ازش مراقبت میکرد، کمک میکرد که دستشویی کنه. تمام مدت کنار مادرش بود. داداش تو خیلی مامی ایشوز داری. تو بی آنست. بین کیر کردن و ابسشن تفاوت هست و اون چیزی که ما از ادوارد میبینیم کیر کردن نیست، ابسشنه. میدونی یه حالتی که انگار اون سکته حتی وابستگی این مادر و پسر رو بیشتر هم کرد. حالا دیگه تمام جهان و دنیای ادوارد شده بود مادرش. مادرم، مادری که ریدی در زندگی من این همه سال. اما حتی توی اون روزهای سخت که آگاستا سکته کرده، بخش زیادی از بدنش فلج شده، خیلی از کارها رو به تنهایی نمیتونه انجام بده، چیزی که از ذهنش هنوز نرفته بود همون تعصب افراطی مذهبیش بود، همون باورهای خشکش. زن رها کن، بذار آدم‌ها یکم گناه کنن، جهنم خالی میمونه ها. حالا میخوام یه داستانی رو براتون تعریف کنم. یه بار رفته بودن اطراف مزرعه، میخواستن کاه بخرن و گفتم ادوارد اصلا از مادرش جدا نمیشد و حتی اگر خریدم میخواستن بکنن بیشتر مواقع مثلا با مادرش رو میبرد. یه آقایی رو دیدن به اسم اسمیت یهو بی دلیل مرتی که بیشور خر شروع میکنه به کتک زدن یه سگی. از اون طرف یک خانومی از خونه اسمیت میاد بیرون و شروع میکنه داد زدن سر اسمیت و جلوی اسمیت رو میخواد بگیره. حالا از اون ور اسمیت هم دست بردار نبود و اون سگ رو تا حد مرگ کتک میزنه. از این ور زنه خیلی داشت سر اسمیت داد میزد که بابا مثلا ولش کن و داشت جلوی اسمیت رو میگرفت. حالا این صحنه رو تصور کردید، آگاستا و ادوارد هم دارن اونجا عبور میکنن و آگاستا وقتی این صحنه رو میبینه به شدت ناراحت میشه. ولی نه برای اون سگ زبون بسته. نه خیر، دلیل ناراحتیش چیز دیگه ای بود. دلیل ناراحتیش اون زنی بود که از خونه اسمیت اومده بود بیرون. یادش میافته که این اسمیت یه مدت داره با یه زنی توی خونش زندگی میکنه که با هم عقد نکردن، مریج سرتیفیکیت امضا نکردن. و خب ما نگاه و باور و دیدگاه آگاستا رو راجع به طلاق و زندگی مشترک بدون مثلا عقد توی حالا کلیسا یا هر جای دیگه اینا رو مثلا میدونیم چجوریه دیگه. یعنی براش این موضوع بسیار دردناکتر و وحشتناکتر از مرگ یک سگه. اون زن داشت جلوی شکنجه یک سگ رو میگرفت. یه کار درست و انسانی و شجاعانه که شما اصلا اگر برخلاف این رفتار کنی جای تعجب داره. ولی توی ذهن آگاستا همچین چیزی نبود. اصلا تنها چیزی که نمیدید اون سگ بود که انقدر داره کتک میخوره که تا دم مرگ رفته یا حالا شاید هم مرده. فقط یه چیز توی ذهنش میومد، اونم این که Oh my God, Jesus fuck. این دو نفر دارن بدون عقد و ازدواج با هم زندگی میکنن. این دو نفر مرکز فساد و گناهن. رها کن زن، رها کن. و تا مدت‌ها با ادوارد راجع به اون اتفاق صحبت میکرد، با یه حالت اینجوری که دیدی زن گناهکاره رو، دیدی بهت گفتم زن و مرکز فسادن، دیدی باید از هر زنی که تو زندگی دیدی دوری کنی. خلاصه یه چند وقت دیگه ما بزنیم جلو. 1 سال بعد، تو این 1 سالی که باز ما رد کردیم، خیلی اتفاق خاص و جدی تو زندگی آگاستا و ادوارد نیفتاده تا اینکه بعد از 1 سال آگاستا سکته دوم رو میکنه و این بار میمیره. بچه‌ها
اخلاقی من نباید از مردن کسی خوشحال شم، ولی خودمونیم دیگه، غریبه بینمون نیست، خودمون چند هزار نفریم. هم من خوشحال شدم آگاستا مرد، هم شما. سال 1945 ادوارد حالا دیگه نه برادری داره نه پدری و مادرش هم که از دنیا رفته. تو کمتر از 5 سال ادوارد کل خانواده‌اش رو از دست داد. مونده تک و تنها توی یک مزرعه متروک خیلی بزرگ. و از این لحظه به بعد انگار زندگی دیگه براش معنا نداره. از خونه بیرون نمیرفت، هیچ دوستی نداشت، هیچ زنی توی زندگیش نبود، هیچ مردی هم توی زندگیش نبود، حتی یک بار هم دیت نرفته بود. چون ببینید اون تصویر سخت و ترسناکی که آگاستا از زنها و رابطه توی ذهن ادوارد فرو کرده بود هنوز توی ذهن این آدم مونده، نقش بسته. حتی با اینکه این زن از دنیا رفته انگار که داره تو اون خونه هنوز قدم میزنه، انگار داره توی اون خونه نفس میکشه و هنوز داره به ادوارد دستور میده. ذهن ادوارد پر بود از حرفای آگاستا تا مغز استخون. وضعیت روانی ادوارد شروع میکنه به فروپاشی. درسته از قبل هم نشونه هایی از فروپاشی رو داشت، مثلا همون خنده های یهویی و بیدلیلش بین بچه های مدرسه یا رفتارهای عجیبش و یا برخوردی که با هنری داشت، بزرگترین مهمترینش. ولی بعد از مرگ آگاستا رسما و علنا ذهنش شروع میکنه به فروپاشی. ببینید میشه گفت ادوارد هرگز مرگ مادرش رو نمیپذیره. حالا جلوتر بهتون میگم چرا. یکی از اولین کارهایی که میگم مرگ مادرش رو هرگز نتونست قبول کنه این بود که شروع میکنه به پک کردن اون قسمت‌هایی از خونه که آگاستا توشون زندگی میکرده یا خیلی اون قسمت‌ها رو دوست داشته. همه جا رو مهرموم میکنه، انگار که داشت خونه رو تبدیل میکرد به یک زیارتگاه آگاستا. اتاق آگاستا همونطوری باقی موند که آگاستا آخرین بار اتاق رو ترک میکنه. نه یک تار مو جابجا میکنه از داخل اتاق، نه پرده کنار میزنه، حتی پنجره ها رو میبنده که هیچ بادی نیاد تا مدل اتاق تغییر کنه. کل طبقه بالا، سالن پایین، لیوینگ روم، همه اینا قفل میشن. اون خونه بزرگ، ساکت و گرد و خاک گرفته به یک موزه ترسناک تبدیل شده بود. و ادوارد خودش میره توی یک اتاق خیلی کوچیکی که چسبیده بود به آشپزخونه، اونجا زندگی میکنه. و این واقعا ترسناکه ها، یه ذره عمیق که به این موضوع نگاه کنیم. اون همه فضا داشت و همه رو گذاشته بود فقط برای خاطره ها و خودش داشت توی یه گوشه تنگ و تاریک زندگی میکرد. وقتی به زندگی ادوارد بعد از مرگ مادرش نگاه میکنین همه چیز بوی الهام گرفتن برای ساخت فیلم‌های ترسناک رو میده. مخصوصا اون شخصیت‌های عجیب غریبی که از یک رابطه عجیب با مادرشون نتونستن رهاشن، نتونستن بیرون بیان. مثل رمان سایکو توی سال 1959 نوشته شده. یعنی ببینید همه چیز دقیقاً همون حال و هوا داره. البته رمان سایکو از داستان ادوارد الهام گرفته شده، این رو هم باید بهتون بگم. اما توی اون رمان هم همه چیز همین جوریه. یک پسری که مادرش رو میپرسته، اتاقهای مومیایی شده و سقوط روانی. به جز اتاقای مورد علاقه مادرش، بقیه خونه تبدیل شد به جهنم. تبدیل شد به انباری از زباله. مبلا شروع کردن به شکسته شدن، بوی پوسیدگی همه جا پخش شده بود. انگار یک موجود زنده‌ای توی این خونه داره کم کم میمیره. همه چیز تو خونه در حال فروپاشی بود و این تضاد بین اون زیارتگاه آگاستا و آشفتگی مطلق اطراف دقیقاً نشون میداد که ذهن ادوارد هم به همین شکل دو تیکه شده بود. یه بخش مقدس و تثبیت شده داشت و یه بخشی کاملاً پوسیده و رو به زوال. ظاهر خودش هم داشت روز به روز بدتر میشد. شروع میکنه دیگه حموم نرفتن، لباساشو نمیشست، بدنش رو آب نمیزد و رسما بدنش بوی تعفن گرفته بود. مردم اطراف هم متوجه این تغییرها شده بودن و اگر که از نظر روانشناسی بخوایم نشونه های افت روانی رو بشماریم، یکی از اولین نشونه ها بی‌توجهی به بهداشت شخصیه و این یعنی ادوارد نه تنها از دنیا بریده بود بلکه از خودش هم متنفر شده بود. در کنار تمام این نشونه ها از آشفتگی، یه علاقه عجیب هم توی ادوارد توی زندگیش پررنگ شد. اون هم خوندن کتاب‌های آناتومیه. خب تا یه جایی خوندن کتاب در رابطه با بدن انسان میتونه کنجکاوی علمی باشه، میتونه جالب باشه، حتی میتونه مفید باشه.
اما وقتی توی مزرعه متروکه داری زندگی میکنی، هیچ دوستی نداری، هیچ عشقی نداری، هیچ رابطه‌ای نداری، هیچ کاری نداری، هیچ ارتباطی با دنیای بیرون نداری و بعد شروع میکنی به خوندن یه سری کتاب‌ها درباره تشریح مغز و اندام، خب این یعنی رد فلگ. اونم ادوارد که خواننده بسیار فوق‌العاده‌ای بود، دقیق میخوند، مو به مو رو میفهمید و به خاطر میسپرد. الان کار و زندگیشون شده بود که بشینه ساعتها درباره اعضای بدن بخونه. و خب باز ما یک جامپی داشته باشیم. 10 ساله که ادوارد همه خانواده‌اش رو از دست داده و توی اون مزرعه کاملا تنهاست. و توی این 10 سال برای خودش دنیای جدید میسازه. یک دنیای تاریک، منحرف و بیمار. ولی موضوع اینه که این دنیا یک دنیای ساختگی یا ذهنی نبود و کاملا واقعی بود. ساخته دست خودش، مثل یک سکانسی که از فیلم‌های وحشتناک ولی از دل واقعیت بیرون اومده. میدونید نه که فقط یک فیلم ساختگی، یک فیلمی که واقعیه، based on true story, something like that. کم کم از انسان تبدیل شد به یه موجود عجیب که دیگه نمیشه بهش گفت عادی، نورمال. ذهنش سقوط کرد، رفت سمت جنون. و بدتر این که حالا دیگه فقط دنبال آناتومی بدن نبود، به شدت وسواس پیدا کرده بود به آزمایش‌های پزشکی نازی‌ها، قصه‌های مربوط به آدمخواری، پورنوگرافی. تمام مدت داشت همچین کتابایی رو میخوند. حتی علاقه پیدا کرده بود به فیلم‌های خشن و ترسناک. درسته که ادوارد الان دیگه هیچ کسی رو دور بر خودش نداره، خودشه و خودش، اما خب بالاخره خودش یه نفر هم یک پولی نیاز داره دیگه برای گذروندن امورات زندگیش. پس شروع کرد به انجام کارهای مختلف و جزئی برای اهالی اون روستا. مثلا با تیم‌های راهسازی و برداشت محصولات کشاورزی همکاری میکرد، نه به صورت قراردادی و رسمی و اینجوری، نه، مثلا میرفت کمک میکرد، یه پول ناچیزی کف دستش میذاشتن. تا اینجا هم که تونسته بود دووم بیاره به خاطر اینکه یک قطعه زمینی که قبلا متعلق به هنری بوده برداشته، فروخته و تونسته خرج زندگیشو تا اون لحظه در بیاره. اما خب حالا اون پول هم تموم شده بود. حالا عجیب ترین بخش پرونده، البته نگم عجیب ترین، بگم یکی از بخش های عجیب پرونده، چون واقعا از اون کیس هاست که اون لحظه‌ای که فکر میکنید اوکی دیگه مثلا همه چیز نرماله، باز سورپرایز میشید. یکی از عجیب ترین بخش های این پرونده یک کاریه که ادوارد به دست میاره. ادوارد تبدیل میشه به پرستار بچه. همون مردی که داره توی یک مزرعه متروکه زندگی میکنه، همون مردی که بوی تعفن میده، حموم نمیره، بهداشت شخصیش رو رعایت نمیکنه، لباساشو نمیشوره، اتاق مادرش رو مثل یک تمپلی نگه داشته، مثل یک تمپل مقدس. همون مردی که شبها داره کتاب‌های شکنجه‌های نازی‌ها و کتاب‌های آدمخواری میخونه، الان شده بیبی سیتر بچه‌های روستا. یعنی واقعاً آدم‌ها توی اون جامعه، توی اون روستا اینقدر به ظاهر بی‌آزار و کم حرف ادوارد عادت کرده بودن که نمیتونستن رد فلگز رو ببینن. و تصور کنید مثلا پدر و مادره با خودشون میگن که امشب میخوایم بریم بیرون، کیو بذاریم از بچه‌مون مراقبت کنه؟ آره، همون مرده که تنها داره توی یه مزرعه زندگی میکنه و بوی گوه میده. چه آپشن خوب و سیفی. آره بریم بهش بگیم بده بچه‌مون مراقبت کنه. در ظاهر ادوارد واقعا از نگهداری بچه‌ها لذت میبرد و روانشناسا توی این بخش پرونده میگن که دلیلش احتمالاً این بوده که ادوارد از نظر احساسی به بلوغ نرسیده و خیلی نابالغ بوده، که البته ما این رو در طی پرونده خیلی زیاد دیدیم. یکی از بارزترین نشونه‌هاش مدل کشتن هنری بود. مثل بچه کوچولو این قتل رو انجام داد، مثل بچه کوچولو به بقیه قتل رو لو داد. آره، برای همینم روانشناسا میگن که از نظر احساسی ادوارد خیلی آدم نابالغی بوده. خودش هنوز از نظر ذهنی توی اون دوران کودکی گیر کرده بوده و از اونجایی هم که آگاستا همیشه بهش یادآوری میکرد آدم‌های بزرگ پر از گناهن و آدمیزاد، دنیای آدم بزرگ‌ها پر از شیم و فلان و فلانه، تو ذهنش دوست داشت که هنوز مثل یه بچه بمونه و یا توی ذهن خودش بچه‌ها رو هنوز پاک میدونست. حالا از این روستا بیشتر براتون بگم. توی این روستای کوچیک که جمعیت آدمای داخلش کمتر از 1000 نفرن، کم کم همه چیز شروع میشه به خارج شدن از حالت عادی، چون کم کم آدما شروع میکنن به ناپدید شدن. یکی از اون آدم‌ها خانمی بود به اسم مری جوزفین هوگن، یه زن بسیار سرزنده که یک مسافرخونه کوچیک رو اداره میکرد. همون نزدیکی‌های مزرعه ادوارد هم بود مسافرخونش.
مری زن بسیار با شخصیت بود، شجاع بود و از این زنایی که همیشه آماده جواب دادن به هر کسیه. ادوارد خیلی زیاد میرفت اونجا. انگار یه جور کشش پیدا کرده بود به مری، تا اینکه سال 1954 مری یه شب ناپدید میشه. هیچ ردی ازش نبود، ولی کف اون مهمون خونه مردم رد خون دیدن و یه پوکه گلوله. بادی وجود نداشت، ولی بوی خون و پوکه و همینطور رد خون 3 چیزی بودن که خیلی واضح داشتن میگفتن اینجا یه چیز بدی اتفاق افتاده. بریم به 16 نوامبر سال 57 که برنیس وردن، یک خانم 58 ساله که همسرش رو هم از دست داده بود و توی یک مغازه ابزار فروشی داشت کار میکرد، یهو ناپدید میشه. اولش همه چیز شبیه یک سرقت ساده بود، چون که صندوق پول داخل مغازه هم ناپدید شده بود. اما چیزی که واقعا زنگ خطر رو به صدا در آورد رد خون روی زمین بود، ردی که مستقیم از داخل مغازه تا پشت فروشگاه کشیده شده بود. برنیس یک پسری داشت به اسم فرانک و فرانک معاون کلانتر بود. و وقتی که شما مادرت ناپدید بشه، وقتی خودت معاون کلانتری، خب خیلی قضیه رو جدی‌تر بررسی می‌کنی دیگه. اولین اسمی که به ذهن فرانک اومد ادوارد بود. چرا؟ چون شب قبل ادوارد رو تو مغازه مادرش دیده بود. ادوارد سر زده بود به مغازه مادرش، گفته بودش که میخوام بیام فردا 1 گالون ضد یخ ازت بگیرم. یه سری از مشتریای دیگه هم که توی اون مغازه بودن این کانورسیشن رو شنیده بودن و همینطور آخرین فاکتوری هم که برنیس نوشته بود مربوط به همون ضد یخه بود. یعنی حالتی که انگار مثلا رفته خونه، حالا یا رفته هم مغازه بیرون، اومده اون ضد یخه رو خریده و فردا صبحش دیدن که از برنیس هیچ خبری نیست. آخرین کسی که توی مغازه برنیس دیده شده بود کی بود؟ ادوارد بود. پس ادوارد الان مظنون اصلیه. و خب یک نفر، یک شخص قاتل یا آدمربا باید خیلی خیلی بی احتیاط باشه یا ذهن نابالغی داشته باشه یا بسیار بی تجربه باشه که بیاد مادر یک کسی رو مورد هدف قرار بده که طرف جزو نیروهای پلیسه. و اینجوری هم نیست که ما بگیم توی این روستا مثلا کسی نمیدونه. گفتم بهتون خیلی روستا کوچیک بود و همو میشناختن. حالا دیگه قضیه فقط یک پرونده ناپدید شدن معمولی نبود و یک تحقیق جدی و شدید و رسمی پلیس آغاز میشه. پلیس میره سراغ خونه ادوارد تا باهاش صحبت کنن، اما هرچی در میزنن ادوارد خونه نبود. میدونستن که خب اگه ادوارد خونه نباشه احتمالاً داره داخل محله و روستا و اینا میچرخه دیگه. میرن یه چند ساعتی این ور اون ور رو سرچ میکنن و اتفاقا توی یکی از فروشگاه‌های محلی هم پیداش میکنن و دستگیرش میکنن. از ادوارد که هرچی میپرسیدن به این مفقودی یا مفقودی ها ارتباطی داری، میگفت نه. برای همین پلیس میبینه ادوارد حرفی نمیزنه، پس بذار ما بریم خونش رو بگردیم، با خیال و فکر این که نکنه برنیس رو دزدیده و الان توی اون مزرعه با اون بزرگیش یه جا مثلا قایمش کرده و خب ما بریم نجاتش بدیم. میدونه یه همچین حالتی. و وحشت واقعی پلیس، مردم، آیندگان و همه از همینجا شروع میشه. اون شبی که پلیسا وارد خونه ادوارد شدن، اصلا نمیدونستن دارن پاشون رو تو چه خونه ای میذارن. یک مزرعه متروکه، فرسوده و کثیف، ولی چیزی که داخل خونه پیدا میکنن یک ریل نایتمر بود. چیزهایی که میدیدن حالتی بود که انگار از دل یک فیلم ترسناک لایو اومده بیرون. و اینو در نظر داشته باشید اون زمان مردم هنوز با فیلم‌های ترسناک مثل الان آشنا نبودن. میدونید منظورم چیه؟ شما وقتی یک پیش زمینه‌ای به واسطه فیلم‌های ترسناک، از محیط‌های ترسناک، از شرایط ترسناک داشته باشی، وقتی واقعاً پاتو توی یه جای ترسناکی بذاری، شدت وحشت و ترست کمتر میشه. چون بار اول نیست که همچین چیزی رو داری میبینی. هر چند واقعی نبوده اما تو چند تا فیلم دیدی. و ما داریم از دوره‌ای صحبت می‌کنیم که چنین چیزهایی ترند نبود، چنین چیزهایی بخشی از کالچر و دیلی هابیت مردم نبود. واسه همین وحشت این پلیس‌ها بیش از حدی بود که بشه تصور کرد. چشمشون به دیدن چنین چیزهایی واقعا عادت نداشت. از همون اوایل که پاشون رو توی خونه ادوارد گذاشتن، خیلی زود بدون نیاز به جستجوی زیاد پلیسا برنیس رو پیدا کردن، ولی نه زنده و سالم. جسد هم نبود. در واقع بدن برنیس نابود شده بود. بذارید براتون کامل بگم. کلیت بدنش توی یک انبار کوچیک بود.
سرش قطع شده بود. از 2 تا پا وارونه از سقف آویزون شده بود. یک میله فلزی بلند از قوزک پاش رد شده بود و بدنش کاملا شکافته و تخلیه شده بود. پلیسا بعداً میگن مثل یک گوزن شکار شده بازش کرده بودن. متاسفانه چون این پرونده ترند شده، عکس‌ها توی اینترنت موجوده. اما خب من به خاطر قوانین یوتیوب نمیتونم عکس‌ها رو براتون بذارم. ولی بچه‌ها بهتون توصیه میکنم نرید عکس‌ها رو ببینید. حالا خود دانید، از من گفتن نگید بعدن چقدر این کیس خشن بود و فلان. من بهتون هشدار رو دادم. عکس‌ها واقعا قابل دیدن نیست. از پایین لگن تا بالای سینه کامل شکافته شده بود. دل و رودش رو ریخته بودن توی یه سطل و خیلی سریع مشخص شد که با کالیبر 22 بهش شلیک شده و بعد از اینکه مرده بدنش رو تیکه تیکه کردن. گفتیم سرش هم جدا کردن از بدنش دیگه. حالا سرش کجا بود؟ سرش توی یه گونی پیدا شد. قلبش کجا بود؟ چون قلبش هم درآورده بودن. قلبش توی یه کیسه پلاستیکی جلوی بخاری بود. و مامورای پلیسی که فقط انتظار یه سرنخ داشتن دیگه، حالا خونه پرش ببینن که برنیس یه جا دست و پاش بسته شده و گروگان گرفته شده، دارن همچین صحنه و خونه ای رو میبینن. و باز فراموش نکنید ما داریم از یک شهر خیلی کوچیک که توش اصلا جرم و جنایتی اتفاق نمیفته صحبت میکنیم، جایی که همو میشناسن. معمولا هیچ اخباری از کرایم وجود نداره داخلش. وقتی رفتن سراغ اتاقایی که ادوارد واقعا داشت توش زندگی میکرد، اونجا همه چیز بدتر هم شد. یک آشفتگی مطلق وجود داشت. خرت و پرتای الکی بود، پر آشغال، تیکه تیکه های مبل. ولی بین همه اون به هم ریختگی‌ها شروع کردن به پیدا کردن چیزایی که ذهن هیچ کس برای هضم کردن این صحنه ها آماده نبود و کم کم یک حقیقت ترسناک ظاهر شد. ادوارد سالیان سال از قبرهای محلی دزدی می‌کرده، اجساد رو می‌دزدیده. دنبال اعضای بدن تازه می‌گشت، دنبال پوست، دنبال استخون، چون می‌خواست فانتزی‌های روان پریشانه و منحرفش رو واقعی کنه و برای واقعی کردن به ابزار نیاز داشت و ابزار اصلیش پوست و بدن زنان بود. 3 تا آرامگاه اطراف اون روستا و یا داخل اون روستا وجود داشت که تمام مدت، بیشتر نمیشه گفت، تمام مدت داشت اون 3 تا آرامگاه میچرخید. منتظر نمیموند اجساد پوسیده شن. همون شب یا حد اکثر 1-2 روز بعد از مراسم تدفین با بیل و چراغ قوه برمیگشت سر خاک رو میکند و جسد رو میدزدید. حتی خیلی وقتا قبل از اینکه کامل قبر رو پر کنن سر و کلش پیدا میشد. خب توی مراسم تدفین، حالا من ایرانو نمیدونم، ولی مراسمی که با تابوت، جاهایی که با تابوت خاکسپاری رو انجام میدن، خیلی وقتا چون دیگه مراسم داره رو به تاریکی و شب میره، یک مقداری خاک میریزن روی اون تابوت، مابقی رو نگه میدارن برای مثلا حالا شیفت فردا، شب یا حالا صبحش. و ادوارد تو همون فاصله زمانی میرفت جسد رو از تابوت میکشید بیرون، خاک یه ذره میریخت، فردا صبحش که بقیه میومدن کامل خاک بریزن، دیگه در تابوت باز نمیکردن چک کنن ببینن جسد هنوز سر جاشه یا نه، چون هیچ کس به خودش فکر نمیکنه یک آدم دیوانه‌ای در این دنیا بخواد بیاد جسد رو بدزده. و این اجسادی که ادوارد داشت میدزدید فقط برای این نبودش که مثلا یه جا حالا نگهشون داره. ادوارد با این اجساد، با این اعضای بدن برای خودش وسایل خونه می ساخت، لباس طراحی می کرد، ماسک درست می کرد. حالا یه لیستی از چیزایی که پیدا کردن رو براتون می خونم. دستکش از پوست انسان، صندلی با استخون پا و چربی بدن خشک شده، مبل‌هایی که با پوست انسان روش ساخته شده بود، سبد زباله از پوست بدن انسان، لباس و شلوارک از پوست بدن انسان، ماسک هایی از صورت زنهای مرده، جلیقه‌ای که سینه های زن روش دوخته شده و حتی یه سری کمربند که از نوک سینه انسان درست شده. پلیس داره یکی یکی این لوازم رو تاچ میکنه، ثبت میکنه و ذهنشون داره میسوزه. و بچه من نمیدونم تا چه حد میتونم عکس ها رو براتون بذارم، حالا کار باید بره توی ادیت الانی که دارم براتون پرونده رو تعریف میکنم. اما واقعا لوازمی که ساخته واقعی از پوست بدن آدم هاست. یعنی اون فیس ماسک که بهتون میگم، نه که حالا فقط جنس پوست باشه، یک ماسکیه که چشم و ابرو و دماغ و دهن داره. fucking disgusting. اصلا خیلی عجیبه، خیلی عجیبه. ادوارد فقط یک قاتل نیست، یک بیمار روانیه
مثل یک طراحی میمونه که به جای پارچه و لوازم معمولی که هر طراح لباسی ممکنه از این لوازم استفاده کنه، داره از بدن و پوست انسان و زنان استفاده میکنه. از یه جفت لب به عنوان بند کرکره پنجره استفاده میکرد. یه سوتیان ساخته بود که تنه یه زن از شونه تا کمر پوستش کنده شده و تبدیلش کرده بود به یک لباس عجیب و وحشتناک. فکر میکنید لامپ خونه عادی بود؟ نه خیر، با پوست صورت آدم ها ساخته شده بود. وسایل آشپزخونه چطور؟ خیلیاشون از استخون بدن انسان درست شده بودن. مامورای پلیس هر قدمی که جلوتر میرفتن با دنیای تازه‌ای از جنون روبرو میشدن. هر کشو، هر باکس پر از تیکه های بدن آدما بود. ناخن زنا، بینی، 4 تا بینی پیدا کردن تو خونش. یه عالمه گوش، اندام جنسی زنا، 9 تا اندام جنسی جدا شده پیدا کردن. توی باکس‌های کفش چیده شده بودن. 2 تا از این اندام‌های جنسی متعلق به دخترهای نوجوان یا حتی کوچیک‌تر بود. یه عالمه لباس دخترونه پیدا کردن. توی اتاق خواب جمجمه ها رو کرده بود پایه تختش و بعضی از جمجمه ها رو نصف کرده بود و ازشون به عنوان کاسه غذا استفاده می کرد. با خودشون گفتن خونه‌ای که اینقدر چیزای عجیب و غریب توش پیدا شده، پس باید تو مزرعه‌اش هم چیزای عجیب باشه دیگه. و شروع میکنن به گشتن اطراف مزرعه و بله، استخوان‌های بیشتری پیدا کردن. یه دونه جمجمه پیدا کردن با دندون طلا که برخلاف تمام اعضای بدنی که پیدا کرده بودن، این یکی احتمال زیاد متعلق به یک مرد بود. توی بازجویی ازش میپرسن که تو با این اجساد و اعضای بدن چه نوع ارتباطی داشتی؟ آیا رابطه جنسی هم برقرار کردی؟ میخواستن ببینن که خبری از نکروفیلیا هست یا نه و جوابش خیلی عجیبه. میگه که نه، من باشون هیچ رابطه جنسی برقرار نکردم چون بوی خیلی بدی میدادن. و اینو انقدر سرد میگه، انقدر ریلکس میگه، انگار که شما داری از یکی میپرسی اون بستنیه که مثلا توی یخچال بود و طعمش طعم وانیلا بود تو خوردی، اونم بگه که نه، من به وانیلا حساسیت دارم و اونو من نخوردم. همینقدر نرمال لاش جواب میداد. یه چیز عجیب تر به پلیس میگه من تا حالا توی عمرم با هیچ کسی سکس نکردم. راجب آدمخواری توی پرونده ادوارد شایعه های زیادی پخش شده، ولی خب خودش همه چیز رو رد کرده. میگه که من فقط اعضای بدن رو جمع میکردم و هیچ وقت نه باشون رابطه جنسی برقرار میکردم و نه میخوردمشون. ولی خب ما یه چیز رو نباید فراموش کنیم. ادوارد توی محیطی تمام عمرش رو بزرگ شده که حتی اگر کاری هم بکنه که از نظر جامعه یا بقیه بد باشه، احتمال زیاد دینای میکنه. مثلا میگه که نه، من نکردم. یعنی فکر نکنیم صرفاً چون نشسته و داره به پلیس حالا همه چیزو میگه، یعنی 100% واقعیت رو داره میگه. توی این تحقیقاتی که تو خونش داشتن انجام میدادن و ریسرچی که میکردن، بالاخره میفهمن که اون خانومی که چند سال پیش مفقود شده بوده، یعنی مری، در واقع توسط ادوارد به قتل رسیده بوده، به خاطر اینکه اعضای بدنش تو خونه ادوارد بود. پس پرونده مری هم بسته شد و حل شد. و فکر میکنید چطوری میفهمن که اجزای بدن مری توی خونه ادوارده؟ بهتون گفتم یه سری فیس ماسک درست کرده بود که از پوست صورت بود و این فیس ماسک ها حالتی بود که قشنگ چهره داشتن، چهره آدم ها روشون بود و یکی از این چهره ها متعلق به مری بود. بیشتر که میگردن جمجمه‌اش رو هم توی یک باکس جداگونه‌ای پیدا میکنن. توی روزای اول بازداشت ادوارد کاملا و 100% با پلیس همکاری نمیکرد و توی انکار کردن همه چیز بود. وقتی بهش میگن که توی خونت یک عالمه از تکه های بدن و وسایل ساخته شده از اجساد و اعضای بدن پیدا کردیم، جوابش چی بود؟ میگه که نمیدونم، شاید یکی اومده توی خونم و این کارا رو کرده. من توی اون خونه فقط میرم و میام، چیزی تقصیر من نیست. با یک حالت کاملا بی‌تفاوت، کاملا عجیب، یه حالتی که انگار واقعا باور داره که این چیزا خود به خود توی خونش به وجود اومده و خودش این کارا رو نکرده. ولی خب بالاخره زیر فشار زیاد بازجویی قدم به قدم همه چیز رو اعتراف میکنه. میگه که آره، من از قبرها دزدی میکردم. میگه که اولین باری که رفته بودم سر یک قبر برای این نبود که جسد یکی رو ازش بدزدم، بلکه قبر مادر خودش بوده. رفته بوده تا مادرش رو از قبر بکشه بیرون و پیش خودش نگه داره. و بله، همینقدر عجیب، 18 ماه بعد از مرگ آگاستا، ادوارد رفته بود سر قبر مادرش چون دلش بی نهایت برای مادرش تنگ شده بود
و تصمیم گرفته بود با غمش اینجوری کنار بیاد. مادرشو، جسد مادرش رو از قبر بکشه بیرون و ببرتش به خونه. و اینجا بود که همه چیز شروع میشه. اینجا بود که اون مسیری که دیگه ته نداشت شروع میشه. چون وقتی یک نفر با جسد مادرش بتونه اینطوری رفتار کنه، دیگه چه حدی براش باقی میمونه؟ حالا با جسد مادرش چیکار کرده اینو میخوام براتون تعریف کنم. ادوارد جسد مادرش رو میاره خونه و بعد سرش رو جدا میکنه و نه اینکه فقط جدا کنه بلکه شرینک میکنتش. نمیدونم واقعا چه معادلی میشه براش به کار برد. مثلا بگیم سر مادرش رو میخواد کوچیک کنه. ببینید به این کار میگن shrunken head. یه تکنیکه که با یه سری روش‌های خاص، معمولاً با حرارت، با خشک کردن و درآوردن کامل مغز و همینطور بافت‌های درونی سر انسان رو کوچیک و مومیایی طور میکنن. در حدی کوچیک میشه که مثلا توی دست جا میشه. ادوارد چون کلی کتاب پزشکی و آناتومی و نمیدونم شکنجه‌های مختلف و آزمایش‌های عجیب غریب و حتی کتاب‌هایی از فرهنگ‌های عجیب خونده بود، احتمال خیلی زیاد دستورالعمل این کار مثلا شرانکن هد رو از توی یکی از این منابع پیدا کرده بود. بهش میگن چرا این کارو کردی؟ میگه سر مادرم رو کوچیک کردم تا یه جورایی یک تیکه فیزیکی از مادرم رو همیشه پیش خودم داشته باشم. آدمای دیگه اینطوری ان که از توی کیفشون یا توی جیبشون یه تیکه عکس از عزیز از دست رفتهشون رو بیرون میارن و بهش نگاه میکنن و میگن مثلا مادر عزیزم، نمیدونم همسر عزیزم، خیلی دلم برات تنگ شده. ولی ادوارد دستشو میکرد توی جیبش و یک سر کوچیک شده بیرون میآورد و بهش نگاه میکرد و میگفت این سر مادر خدا بیامرزمه، خیلی دلم براش تنگ شده. پس ادوارد اولین کارها و آزمایش‌های عجیب و غریبش رو با جسد مادرش شروع کرده بود و این کار یک چیزی رو درون این آدم روشن میکنه. یه جرقه توی ذهنش میخوره. با خودش میگه چرا با بقیه این کارا رو نکنم؟ چرا خونم رو قشنگ نکنم؟ اونم با اعضای بدن آدم‌ها. و از اون به بعد شبگردیاش توی آرامگاه‌ها و قبرستونا شروع میشه. خودش میگه توی 5 سال اخیر حداقل 40 بار رفتم و اجساد رو از قبر و اینا کشیدم بیرون و این میشه که کم کم یک مجموعه وحشتناک درست میکنه از پوست‌ها، استخوان‌ها، صورت‌ها و اندام بدن زنان. با همون دقتی که توی خوندن کتابای آناتومی داشت، پوست بدن زنان رو جدا میکرد، گوشت‌ها رو دباغی میکرد، همون کاری که پدرش سالهای پیش با پوست حیوانات انجام میداد و به این آدم یاد داده بود. و استپ بای استپ خونش تبدیل شد به یک موزه جنون. ادوارد با دقت و برنامه‌ریزی عمل می‌کرد. میشست آگهی‌های ترحیم روزنامه ها رو با یک وسواس و دقتی میخوند، مثل شکارچی که دنبال شکار میگرده. ولی اینجوری نبود که فقط دنبال زنهای مرده تازه دفن شده بره. یه سری قوانین داشت. مثلا اینکه زنهایی که پیدا میکنه باید از نظر سنی مشابه با سن مادرش میبودن. زنایی که به نظرش میومدن مناسب باشن برای این پروسه وحشتناکش. حالا داداشمون یه هدف بزرگم داشت. میخواست یک لباس کامل درست کنه از پوست بدن زن و نه برای آرت، نه برای فان، هرچند این چیزا اصلاً برای آرت و فان هم نیست، ولی فقط برای اینکه بتونه این لباس کامل رو وقتی درست کرد بره داخلش، بپوشتش و تبدیل بشه به مادرش، تبدیل بشه به آگاستا. میگه اگر این پروژه رو تموم میکردم میتونستم تبدیل بشم به آگاستا. نمیدونم واقعا منظورش از این حرف چیه، فقط میدونم خیلی وایب عجیبی داره. انگار با این کار میخواست دوباره مادرش رو حس کنه، میخواست دوباره لمسش کنه. تعریف میکنه، میگه اندام جنسی زنونه رو روی خودم مینداختم، لباس ازشون میدوختم، میپوشیدمشون و یه سری از شبها زیر نور ماه وقتی کامل میشد میرقصیدم باهاشون. و واقعا دارکه. میدونید یه لحظه بیاید فضای زندگیش رو تصور کنیم. وسط جنگل، سکوت مطلق، ماه کامله و یک مردی با پوست بدن زنها رو تنش داره میرقصه. پلیس که این اعترافا رو شنید، برای اینکه مطمئن بشه ادوارد دروغ نمیگه و همه اینا رو از خودش در نمیاره، چون ببینید واقعا اعترافات سنگینیه و باور کردنش سخته، رفت سراغ همون قبرهایی که خود ادوارد گفته بود. وقتی که قبرها رو باز کردن دیدن که بله، همه این قبرها خالی‌ان. تنها چیزی که توی یه سری از قبرها مونده بود یه سری وسایل شخصی مثل جواهر و دندون مصنوعی بوده. و نکته ترسناک اینجاست که ادوارد بعد از دزدیدن جسد
قبر رو دوباره تمیز میکرد. انگار نه انگار که این قبر اصلا باز شده، جسد از داخلش برداشته شده، دزدیده شده. برای همینم برای سالها هیچ کس شک نکرده بود به این که مثلا یه نفر اومده و جسد عزیز ما رو دزدیده. به علاوه اینکه روستا کوچیک بود، معمولا مثلا از 1 ساعتی به بعد دیگه هوا تاریک میشد، رو به غروب و تاریکی میرفت، همه میرفتن تو خونه هاشون و کسی تو قبرستون پرسه نمیزد. ادوارد به هر 2 قتلی هم که ما بهش اشاره کردیم، 2 مفقودیا، اعتراف کرد. گفت که برنیس رو با تفنگ کشته. قبل از اینکه برنیس رو بکشه مدت‌ها قبل بیرون مغازش منتظر وایساده بود، منتظر یک فرصت مناسب بود و بالاخره اون روزی که کشتش همون فرصت مناسب لعنتی به وجود اومد. میگه بالاخره وقتی یه روز دیدم تنهاست، رفتم و از پشت بهش شلیک کردم و کشتمش. میگن مری چی؟ میگه مری رو هم 3 سال قبل کشتم. مری رو هم با شلیک مستقیم به پیشونیش کشته بود و همون پوکه‌ای که پلیس توی صحنه جرم پیدا کرده بود، وقتی که با اسلحه‌ای که ادوارد توی خونه داشت مطابقت دادن، دیدن که بله، با همون اسلحه به مری هم شلیک شده. بعد از اینکه مری رو میکشه، میکشتش، با خودش میبرتش خونه، روی یه سورتمه چوبی انداخته بودش و تا مزرعش کشونده بود. بهش میگن چرا مری رو انتخاب کردی؟ میگه چون که خیلی شبیه مادرم بود. اما این حرف خیلی عجیبه. مری نه از نظر ظاهری و قیافه و نه از نظر شخصیتی اصلاً شباهتی به آگاستا نداشت. فقط میشه گفت سنشون مثلا نزدیک به هم بود. مری یک زن آزاد و بی‌پروا و رک بود. یه زنی بودش که کسی حریف زبونش نمیشد. آگاستا اینطوری نبود. درسته تو خونه شیر بود، تو خونه شاخ بود، دهن همه رو سرویس کرده بود، ولی با مردم اینطوری نبود. مری اصلا مذهبی نبود، آگاستا بود. خیلی کلا این 2 نفر خیلی با هم تفاوت داشتن. میدونید یه حالتی که انگار توی ذهن ادوارد یک تصویر کلی از شخصیت مادرش شکل گرفته، یک تصویر کلی ساخته بود و هر زنی که بهش نزدیک میشد، اگر از نظر سنی نزدیک به سن مادرش بود، براش شبیه مادرش میشد و اونجا بود که بین 2 انتخاب گیر میکرد. یا من باید این زن رو بپرستم و یا باید نابودش کنم. همون دوگانگی که توی مغزش از ابتدا وجود داشت. همون دوگانگی که توی محیط خونه همیشه بود و باهاش بزرگ شده. ولی با اینکه همه این اعترافات دقیق، پرجزئیات و واضح بودن، یه چیز عجیب اتفاق افتاد. قانون اجازه نداد از این اعتراف‌های اولیه استفاده بشه. دادگاه گفت که نحوه اعتراف گرفتن از این آدم قانونی نبوده چون فشار زیاد بوده و بی‌نظمی در روند بازجویی وجود داشته. و نتیجه چی شد؟ نتیجه این شد که پلیس نمیتونست از این اعتراف‌ها استفاده کنه. حتی با وجود این که وقتی رسیدن توی خونه، جسد برنیس از سقف آویزون شده بود، اونم با یه حالت واقعا افتضاحی. خب میدونید این خیلی عجیب بود برای پلیس‌ها، چون قاتل رو گرفته بودن، قربانی‌ها رو پیدا کرده بودن و حالا باز دوباره باید همه چیز رو از ابتدا و از نو شروع می‌کردن. این بار با احتیاط، با مدرک و بدون تکیه بر حرفایی که خود ادوارد زده. حالا داستان این اعتراف گرفتن از ادوارد چی بوده که در نهایت اصلا این اعترافا رو قانونی حساب نکردن؟ اینم براتون تعریف کنم. کلانتر منطقه که پرونده دستش بود، سر بازجویی یه لحظه اوت آف کنترل میشه، به ادوارد حمله میکنه، ادوارد رو هل میده و سر ادوارد محکم میخوره به دیوار. و خب این یعنی یک بازجویی با کتککاری، با شکنجه، یک بازجویی خشن که اعتباری نداره. درسته که این روند بازجویی اصلاً روش درست و انسانی نیست، ولی آخه کسی که همچین صحنه هایی تو خونه ادوارد دیده باشه، بره توی یک مزرعه دور افتاده و از نزدیک توی اون انبار تاریک، توی اون همه بوی بد، توی اون همه کثیفی و آشفتگی، یه عالمه سطل ببینه از اعضای بدن انسان، بوی تعفن و خون و پوست همه جا پره، به هر شیئی توی خونه نگاه میکنه یا 100% متعلق به بدن یک انسانه و یا اگرم نیست طرف دیگه ذهنش آلوده شده، با خودش میگه نه اینم مطمئنا مال انسانه، من هنوز نفهمیدم کجای بدنه. معلومه همچین آدمی نمیتونه هرگز اون آدم سابق بشه. توجیهی برای خشونتش توی بازجویی نمیارم، ولی فقط میخوام بگم قابل درکه. بعد این کلانتر 1 سال بعد، درست قبل از اینکه دادگاهی ادوارد شروع شه، توی سن 43 سالگی، در حالی که واقعا جوونه، جونش رو از دست میده و میمیره. خیلیا میگن انقدر این پرونده فشار آورد روی این پلیس، انقدر فشار زیادی روی ذهن و مغز و همه جاش وارد کرده بود که قلبش وای میسه.
میگن اون چیزایی که توی مزرعه ادوارد دیده بود به قدری روش تاثیر گذاشته بود که نتونست تحمل کنه و قلبش ایستاد و مرد. به نظر من خیلی هم بی تاثیر نیست. مسائل روانی، من بارها گفتم، مستقیم روی فیزیک ما تاثیر میذاره. حالا میخوام یکی از هرس درارترین بخش‌های این پرونده رو بهتون بگم. ادوارد توی دادگاهش مجدد قبول کرد که بله، من 2 نفر رو کشتم. برنیس رو به قتل رسوندم، مری رو هم به قتل رسوندم. اوکی؟ این کلیر، مشخص، واضح، هیچ شکی نیست. توی دادگاه فقط برای برنیس محاکمه شد و نه مری. درسته قتل درجه 1، ولی خب چرا این آدم 2 نفر رو کشته؟ واقعا فکر میکنید چرا؟ چون دادگاه گفت هزینه دادگاه برای 2 تا قتل زیاد میشه و خب از اونجایی که برنیس پسرش توی پلیس بود، برنیس حق اولویت داشت. میگن اگه بخوایم پرونده مری رو هم بیاریم وسط، هزینه دادگاه زیاد میشه، لازم نیست روی پرونده مری کار کنیم. یعنی واسه این که یک مقدار پول کمتری خرج بشه، پولی که مردم دارن تکسشو میدن، یکی از وحشی ترین قتل ها نادیده گرفته میشه در تاریخ. یه حالتی که اصلا خانواده مری مهم نیستن. نه، میدونم که هیچ کدوم از این دادگاه ها اون شخص رو به عزیزانش برنمیگردونه، اما یک بحث احترامه، بحث منتالیه. میدونید یه لحظه خودمون رو توی این موقعیت بذاریم، حالا دور از جون هممون، اما اگر عزیزی رو از دست بدیم و براش هرگز دادگاهی برگزار نشه فقط به خاطر اینکه باجت ما نمیرسه یا هزینه‌اش زیاد میشه، ما آتیش نمیگیریم؟ چرا؟ قطعا خیلی ناراحت میشیم. ادوارد همون ابتدا توی دادگاه میگه که من خودم رو گناهکار نمیدونم به خاطر اینکه من روانیم. دکترهای مخصوص حالا تیم پزشکی و دادگاه و اینا، روان پزشکا هم معاینش میکنن و میگن که آره این آدم واقعا روان سالمی نداره و برای یک محاکمه عادلانه مناسب نیست. تشخیص دادن که این آدم درگیر اسکیزوفرنیه و در کنارش یه چیز دیگه ای هم گفتن که خب اصلا عجیب نیست. میگن ادوارد یک سایکوپت جنسی با وابستگی شدید غیر طبیعی به مادرشه. گفتم بهتون که مامی ایشوز داشت. من گفتم عقب‌تر بهتون. یعنی دقیقاً همون چیزی که هنری سالهای پیش به برادرش به ادوارد هشدار داده بود. ولی ادوارد چی کار کرد؟ هنری رو از روی این کره خاکی محو کرد. فرستادنش به بیمارستان ایالتی مرکزی که مخصوص مجرمان روانیه. ولی یه چیزی که همیشه باقی موند این بود که خیلی‌ها فکر می‌کردن ادوارد فقط قاتل برنیس و مری نبود، بلکه احتمالاً پشت چند تا از ناپدید شدن‌های دیگه هم توی اون روستا دست داشته. مثلا سال 1953 یک دختر 15 ساله‌ای به نام اولین ناپدید میشه. دختر یکی از اساتید دانشگاه توی اون روستا بود. یه شب رفته بود برای پرستاری از یک بچه 20 ماهه‌ای توی خونه یکی از همسایه‌ها و خب هرگز دیگه بر نمیگرده. میدونید موضوع غم انگیز توی پرونده اولین چیه؟ اینه که اصلا دلش نمیخواست اون شب بره و این پرستاری رو انجام بده. بعد مادرش خیلی بهش اصرار میکنه. اصرار داشت که برو، زشته، ما به این خانواده اوکی دادیم. میدونید توی حالت تعارف رو درواسی میمونن. و بعد از اون اولین دیگه به خونه بر نمیگرده و من با خودم داشتم تصور میکردم این مادر تمام مدت داره با خودش فکر میکنه که تقصیر منه. میدونید یه حالت خودخوری به آدم دست میده. تقصیر من بود، این بچه نمیخواست اون شب بره پرستاری کنه و من مجبورش کردم. حالا تحقیقات پلیس راجع به پروندهش بهتون بگم. مشخص شد که یه نفر از پنجره پشتی خونه وارد خونه شده، چون تمام درها قفل بودن و داخل خونه نشونه‌های خیلی واضحی از درگیری دیده شده بود. مبل‌ها جابجا شده بودن، وسایل همه پرت شده بود، رادیو همچنان با صدای بلند برای خودش در حال پخش شدن بود. خب پس احتمالاً اولین داشته این رادیو رو گوش میداده و چون یه نفر اومده غافلگیر شده نتونسته رادیو رو مثلا حالا استاپ کنه. به علاوه این که داخل خونه خون پیدا کردن، بیرون از خونه دم در هم خون پیدا کردن، لباسهای اولین رو پیدا کردن ولی نه همش یک جا، هی قدم به قدم هر تیکه یه گوشه بود، بعضیاش خونی بود. انگار که اون شب یک نفر اولین رو دزدیده یا حالا کشته و برده و هر تیکه از لباسش رو هی چند قدم به چند قدم یه جا پرت می‌کرده. تنها چیزی که توی پرونده اولین یک مقدار از شدت تراژدی کیس کم می‌کنه این بودش که اون نوزاد حالش خوب بود. همون نوزادی که اولین رفته بود تا ازش پرستاری کنه، اون نوزاد حالش خوب و هیچ آسیبی ندیده بود و سالم یه گوشه خوابیده بود. حالا چرا این پرونده میتونه ربط داده بشه به ادوارد؟ به خاطر اینکه پلیس فهمید ادوارد همون شب
رفته بوده به یکی از اقوامشون سر بزنه. حالا کجا؟ دقیقاً چند تا کوچه پایینتر از جایی که اولین مشغول نگهداری از اون بچه بوده و یهو ناپدید میشه. خب این موضوع باعث میشه که خیلی همه شک کنن به ادوارد توی مفقودی اولین، اما خود ادوارد تمام مدت با اطمینان میگفته که نه، من هیچ ارتباطی با اون پرونده ندارم و من همچین آدمی رو نمیشناسم و هیچ بلایی هم سر همچین آدمی نیاوردم. حتی برای اینکه اثبات کنه که من دارم راست میگم، 2 بار ازش پالیگراف تست میگیرن و هر 2 بار رو هم قبول میشه، یعنی معلوم میشه که دروغ نگفته توی تستا. اما همه ما میدونیم که هیچ اعتماد و اعتباری به همچین تست هایی نیست. یعنی الان اصلا پالیگراف تست اینجوری شده که یه چیز مثل 50-50، میدونید، یه چیز در حد شیر یا خط جوابش. مخصوصاً وقتی پای یک نفری در میون باشه که تشخیص داده شده اسکیزوفرنی داره. چون افرادی که درگیر اسکیزوفرنی هستن اگر باورشون نسبت به یک ماجرایی بر اساس توهم باشه، از نظر خودشون همه چیز واقعیه. پس وقتی دارن به یک چیزی جواب میدن دروغ نمیگن. یعنی چجوری بهتون بگم؟ فکر کنم گیجتون کردم. دارن دروغ میگن اما تو باور خودشون دروغ نمیگن. الان بهتر شد. در واقع دارن حقیقت درون خودشون رو میگن و نه واقعیت بیرونی رو. شاید ادوارد واقعا خودش باور کرده که کاری نکرده، در حالی که کرده. برای همین هم تونسته تستا رو خیلی خوب جواب بده. هیچ وقت هم نتونستن هیچ نشونه ای از بدن اولین توی خونه ادوارد پیدا کنن، اما بازم تست دی ان ای مگه انجام دادین؟ نه دیگه، نبوده دیگه اون موقع. این که میگن هیچ چیزی نتونستن پیدا کنن، مثلا لباس و مدارک و چه میدونم اشیایی که مربوط به اون دختر باشه پیدا نکردن و یا فیس ماسکی که شبیه صورت اون دختر باشه. اما از کجا میدونید یکی از اون کاسه‌ها که تو آشپزخونه مثلا باش توشون سوپ میخورد کاسه سر اولین نباشه؟ از کجا میدونید اون جمجمه ها و چیزایی که برای پایه تخت استفاده میکرد یا لوازمی که از استخون آدم‌ها درست کرده بود متعلق به اولین نباشه؟ و 1000 تا از کجا میدونید دیگه که ما دیگه الان نمیتونیم اثباتش کنیم، ولی نمیتونیم هم بگیم 100% نبوده. پرونده دیگه‌ای که به ادوارد ربط داده میشه پرونده یک دختر 8 ساله به اسم جورجیانا است که توی سال 1947 گم شد. داشت از مسیر مدرسه برمیگشت خونه که ناپدید شد. حالا چرا این پرونده را میشه به ادوارد ربط داد؟ به خاطر اینکه رد لاستیکایی که توی کرایم سین دیده شده بودن با لاستیک ماشین ادوارد که یک ماشین فوردی داشت جور در می اومدن. همون مدل فورد رو هم ادوارد سوار می شد. ولی در نهایت چون هیچ مدرک قطعی وجود نداشت و خودش هم به این قتل اعتراف نکرد، اسمش از پرونده کنار گذاشته شد. خیلی‌ها میگن که این بچه‌ها توی الگوی قربانی‌های ادوارد جا نمیگیرن، چون که ادوارد دنبال زن‌های مسن میرفته، زن‌هایی که شکل مادر خودش باشن. اما گفتیم تو خونش چی پیدا کردن؟ یه سری از تیکه‌های بدن که مخصوص به چند تا نوجوان و یا افرادی که کودک سال هستن پیدا شده. پس نمیشه با قطعیت گفت که این آدم سراغ کودکان هم نمیرفته. همین داستان برای 2 تا شکارچی دیگه هم تکرار شد. سال 51 وسط یک منطقه واقعا دور افتاده که مخصوص شکار بود ناپدید میشن و هیچ ردی از بدنشون پیدا نمیشه. یه حالتی که خب اوکی اگر اینا توسط مثلا حیوان‌ها مورد حمله قرار گرفته بودن، چون منطقه خیلی وسیعی هم نبود، پس بعد بالاخره یه تیکه بدنی باید پیدا شه دیگه. هیچی. فقط یه چیز پیدا شده بود، یه کتی که متعلق به یکی از این شکارچی‌ها بود. بعد فکر می‌کنید کجا؟ چند قدمی خونه ادوارد. به نظر خیلی ها ناپدید شدن این 2 تا شکارچی هم مربوط به ادوارد بود، ولی خب خودش اعتراف نمیکنه به هیچی. به علاوه این که ما گفتیم یکی از جمجمه هایی که تو خونش پیدا کرده بودن استثناً شکل جمجمه یک مرد بود. وقتی که توی دادگاه‌ها مشخص شد که ادوارد مشکلات روانی داره و تا آخر عمر باید توی یه سری از بیمارستان روانی مخصوص مجرمان خطرناک بمونه، دولت تصمیم میگیره که خب مزرعه‌اش هم که ما نمیتونیم همینجوری ول کنیم، پس بهتره که بفروشیم. حتی میخواستن لوازم داخل خونه رو هم حراج کنن. فکر کنید. اما یه ایده خیلی عجیب غریب‌تر همون وسط مطرح شد. یه سری اومدن پیشنهاد دادن که کل مزرعه ادوارد رو تبدیل کنیم به یک جاذبه توریستی، یه جور مزرعه جنایت زنده.
جایی که مردم بیان تیکت بخرن، بیان تو از پشت نرده ها مثلا همه جا رو نگاه کنن و بگن که اینجا خونه همونیه که از پوست بدن زنا لوازم میساخت. اسمش هم بذارن خانه وحشت. ولی خب این پروژه هم رد میشه دیگه، در نهایت تصویب نمیشه. وسایل خونش رو توی حراجی گذاشتن و مردم هم واقعا این لوازم رو خریدن. یعنی مردم اینجوری بودن که اوکی بیاید پولامون رو جمع کنیم، پولامون رو بذاریم کنار برای خریدن یک فیس ماسک انسان از خونه یک قاتل زنجیره‌ای. قبل از اینکه بتونن خونه رو کامل بفروشن یه اتفاقی افتاد. توی مارچ سال 58 کل مزرعه سوخت و با خاکستر یکسان شد. هیچ وقت هم معلوم نشد دقیقاً آتش سوزی چه جوری شروع شد. ولی همه حدسشون این بود که کار یکی از اهالی شهر بوده که دیگه نمیخواسته هیچی از اون فاکینگ هاوس باقی بمونه. وقتی به ادوارد گفتن خونت سوخته، خیلی بی تفاوت شونه‌هاشو بالا انداخت و گفت خوبه، بهتر شد. ماشین ادوارد رو هم فروختن، همون ماشینی که باهاش اجساد رو از قبرها در می آورد و به خونش می آورد. یه آقای خرید گذاشتش توی برنامه نمایش‌های خودش، یه سری از این برنامه‌های نمایش داشت، این ماشین هم بخششون بود. به این ماشین لقب ماشین شبح پلینفیلد رو داده بودن. مردم 25 سنت پول میدادن که بیان فقط این ماشین رو ببینن. 10 سال گذشته ادوارد توی اون بیمارستان روانی 10 سال طول کشیده تا بتونن از نظر روانی بررسیش کنن و بالاخره بعد از 10 سال اعلام میکنن که این آدم از نظر منتالی میتونه تو دادگاه حضور پیدا کنه. دادگاهش بالاخره توی 7 نوامبر سال 1968 آغاز شد. توی دادگاه ازش میپرسن چرا برنیس رو کشتی و میگه که قصدم کشتنش نبود، داشتم اسلحه‌مو توی مغازش نگاه می‌کردم و یهو اتفاقی کشتمش. بهش میگن یعنی چی؟ یعنی عمدن بهش شلیک کردی؟ چرا خب اصلا پس با اسلحه رفتی تو مغازش؟ و باز جواب میده نمیدونم، چیز زیادی از اون روز یادم نمیاد. در نهایت توی دادگاهاش بعد از 1 هفته هیئت منصفه میگن که بله این آدم گناهکاره، اما داستان همینجا تموم نمیشه، چون باید بررسی میکردن اون موقع که شلیک کرده بوده به برنیس واقعا سالم بوده یا نه، اون موقع از نظر مثلا حالا سلامت روان اصلا از خود بی خود بوده. و نتیجه چیه؟ ادوارد به دلیل جنون تبرئه شد. یعنی میدونید گفتن که آره این کارو کرده، برنیس رو به قتل رسونده، ولی اون لحظه عقل درست حسابی نداشته و نمیفهمیده که داره چی کار میکنه، نمیتونسته درست رو از غلط تشخیص بده. به این معنا نیست تبرئه شدنش که الان آزاد شد و رفت برای خودش زندگی کرد، نه، اما به جای زندان مجدد فرستادنش به یک بیمارستان روانی مخصوص مجرمان خطرناک. دوباره توی اون بیمارستان کادر درمان و بقیه میگفتن که ادوارد یک بیمار الگو بود نسبت به بقیه بیمارها. میگن که بسیار آروم بود، بسیار مؤدب بود، به همه کمک میکرد، با همه مهربون بود. ولی نکته عجیبی رو هم گفتن که وقتی ماه کامل میشد رفتار ادوارد عجیب میشد و یک حالت توهمی بهش دست میداد. حالا توی تاریخ روانپزشکی یه چیز جالب هست، یک کلمه‌ای به اسم لوناتیک از کلمه لاتین لونا یعنی ماه میاد. قدیمی‌ها باور داشتن که ماه کامل میتونه باعث جنون شه. حالا سوای یه سری داستان‌های مثل گرگینه ها واسه اونها به کنار، باور قدیمی‌ها هم و حتی خیلی از آدم‌ها همین الان اینه که ماه کامل میشه آدم‌ها دیوونه میشن. ولی مطالعات جدید که بسیار دقیق‌تر هستن نشون دادن که هیچ ارتباط معناداری بین فازهای ماه و رفتار انسان وجود نداره. اما خب چرا هنوزم یه سریا فکر میکنن که ماه کامل روی آدمها اثر میذاره؟ اولیش به خاطر باورهای ذهنیه. اگه از قبل بهت گفته باشن ماه کامل دیوونت میکنه، مغزت، ذهنت ناخودآگاه ممکنه دنبال نشونه هایی بگرده که این موضوع رو تایید کنه. یعنی شما توی شب‌های دیگه نرمال رفتار میکنی، اما وقتی ببینی ماه کامله مغزت یک مجوزی بهت میده که ببین امشب ذره خل و شلبازی هم در بیاری اوکی یا، چون anyway ماه کامله و آدم‌ها تو ماه کامل دیوونه میشن. دلیل دوم روشنایی بیشتر در شب هست. وقتی که ماه کامل هست باعث میشه که خب شب روشن‌تر باشه. وقتی شب روشن‌تر باشه ممکنه خواب آدم‌ها به اختلال بخوره. وقتی خواب آدم‌ها مختل شه این خودش میتونه روی خلق و خوی رفتاری بسیار تاثیر بذاره. و مورد آخر سوگیری تاییدی. مردم معمولا اتفاقات عجیب و راحت‌تر به ماه کامل ربط میدن، ولی وقتی ماه کامل نیست توجهی نمی‌کنن که شاید باز هم اتفاقات مشابه افتاده.
گرفتید پوینت ها. مثلا وقتی که یک اتفاقی میفته طرف نگاه میکنه تاریخ چندمه، وای 13مه، من گفته بودم عدد 13 نحسه، ماه کامله، برا همین این اتفاق افتاده. ولی همون اتفاق اگر توی یه شبی که ماه اصلا هم کامل نیست و ناقصه بیفته، طرف نمیره بگه نگاه ماه کامل نیست ولی اینجوری شده، از ذهنش پاک میکنه. چه میدونم میره دنبال یه نشونه دیگه ای، مثلا میره دنبال این که ببینه اوکی ساعت 11:11 است. حالا وارد خرافات نخواهیم زیاد بشیم چون من خیلی حرف دارم برای زدن توی این مسائل. برگردیم به پرونده. وقتی به زندگی ادوارد نگاه میکنیم به وضع زندگیش توی بیمارستان روانی و ما چی دیدیم، دکترها دارن ازش تعریف میکنن، میگن که رفتارش خوبه، رفتارش بهتر شده و خب دارن درست هم میگن. اما چرا رفتار ادوارد توی اون بیمارستان بهتر شده؟ چرا حالش در واقع بهتر شده؟ چون یهو از یک انزوای کامل وارد جایی شده که آدم دور و برش بودن، وظایف مشخصی داشت، نظم و ساختار وجود داشت، یه جورایی مثل همون زندگی سخت و قانونمند و آرمی مانندش با مادرش. چون ببینید وقتی مادرش از دنیا رفت همه چی فرو پاشید، همه چیز تبدیل شد به یک سایه تاریک و اسمش توی تاریخ دنیای کرایم موند. توی اون بیمارستان آزادی نداشت، توی اون بیمارستان هیاهو نداشت، فقط سکوت بود، فقط نظمی بود که باید رعایت میکرد. و شاید ادوارد واقعا آدمی بود که همینا براش کافی بود. شاید همین مادری که ما تا اینجا انقدر دیسش کردیم و حالا جایی گفتیم خندیدیم و مسخرش کردیم برای ادوارد کافی بود. شاید ادوارد نیاز داشت به اون عذابها، به اون شکنجه ها، به اون تحقیر شدن ها. ادوارد توی 26 جولای 1984 به خاطر سرطان از دنیا میره. 77 سالش بود وقتی میمیره و جسدش رو توی قبرستونی توی همون شهر دفن کردن و راستش این کار خیلی عجیب بود برای بعضیا. چرا؟ چون ببینید قدیما یه قاتل با اون ابعاد از جنایت رو اصلا توی خاک مقدس خودشون، خاکی که توش عزیزانشون رو به خاطر باورایی که داشتن دفن میکردن، نمیخواستن دفن کنن. میدونید یه جوری همچین شخصیتی رو باید معمولاً بیرون مینداختن. مثلا مینداختن جسدش رو وسط یک باطلاقی یا لای یه سری کوه که مثلا لاشخورا بیان بخورن، جسدش رو تیکه تیکه کنن. ولی خب جسد ادوارد رو توی آرامگاهی که عزیزاشون رو خاک میکردن خاک کردن و از این نظر میگم عجیبه. البته قبر ادوارد هم مثل خودش سرنوشت بسیار عجیبی پیدا کرد. بارها و بارها این قبر خراب شد، یا بهتره بگیم تیکه تیکه دزدیده شد. انگار مردم دوست داشتن یه تیکه از اون وحشت رو با خودشون ببرن و از یه جایی به بعد سنگ قبرش رو برمیدارن. البته چیز زیادی از سنگ قبرش باقی نمونده. بخشی از سنگ قبرش الان توی یک موزه‌ای توی همون ویسکانسینه، چون اگر که کامل ولش میکردن همش رو مردم برده بودن. قصه ادوارد بارها الهام بخش فیلم‌های ترسناک شده. تحلیل‌های روانشناسی زیادی روی شخصیتش انجام شده که من خیلی هاشو در طی پرونده بهتون گفتم. از شخصیتش کتاب‌های زیادی نوشته شده که باز من به یکی از این کتاب‌ها، کتاب سایکو، اشاره کردم در طول پرونده. اگر نخوندید و اهل کتاب خوندن هستید حتما بخونید. حتی جنایت‌های ادوارد الهام بخش خیلی از فشن دیزاینرها در دنیای مد شده. ولی خب گوز به قبرت بباره، این چه الهامیه؟ میخوام الهام نبخشی به دنیا. مثل روال همیشگی در این چنل چند لحظه راجع به قربانی‌ها صحبت کنیم و بعد با هم خداحافظی کنیم. پرونده امروز تقدیم به همه زنایی که بی هیچ دلیلی کشته شدن و بدنشون مثل وسیله استفاده شد. اونا فقط یه اسم توی پرونده یه قاتل نبودن، آدم بودن با زندگی، احساس، آرزو. پرونده امروز تقدیم به هنری که تلاش کرد خودش و برادرش رو از اون خونه وحشت نجات بده، اما هرگز موفق نشد. مرسی تا اینجا با من همراه بودید. اگر فقط برای شنیدن پرونده اومده بودید، ممنون از همراهیتون تا انتها. یادتون باشه چنل رو سابسکرایب کنید اگر نکردید. اگر که پرونده رو دوست داشتید حتما لایک کنید و برام کامنت بذارید. و رفقایی که تا انتهای پرونده همراهن. ببینین این پرونده رو توی لیست گذاشته بودم من از قبل و توی اسامی قاتل سریالیایی بود که من میخواستم برم سراغش. بعد چند وقت پیش یکی از ادمینام بهم گفتش که یکی از بچه‌های چنل این پرونده رو درخواست داده و منم با خودم گفتم خب چرا که نه، من آلردی اینو تو لیست گذاشته بودم، حالا مثلا من می‌خواستم مثلا دیرتر برم سراغش و حالا الان میرم سراغش. و خلاصه اینجوری شد که با بچه‌های تیم شیرجه زدیم در این پرونده و تحقیقات کاملی که باید انجام بدیم.
حالا یه سری چیز راجع به این پرونده بیت با هم گاسیپ کنیم. دلیلی که من در طی داستان و کودکی ادوارد به مادرش زیاد اشاره کردم این نبود که بخوام تمام جنایت‌ها و تقصیرها رو از گردن ادوارد بردارم و بندازم گردن مادرش. نه اصلاً. دلیلش این بود که خواستم بگم دوران کودکی مهمه توی رشد و تصمیم گیری آدم‌ها. 100% نه، اما مهمه. برای همین من مدام اینو توی پرونده ها تکرار میکنم که اگر نمیتونید سرپرست مناسبی باشید، حالا سرپرست انسان یا سرپرست حیوانات و یا حتی گیاهان، نباید تبدیل بشیم به سرپرست. حالا چرا میگم ادوارد خودش در نهایت مسئول جنایت هاش بود؟ چون همون برادر هم داشت با همون مادر زندگی میکرد. ولی به مرور وقتی سنش بیشتر شد یاد گرفت خودش که باید جلوی این افکار، جلوی این عقاید مسموم وایسه، هرچند به قیمت جونش تموم شد. ولی یا ما خیلی های دیگر رو توی همین چنل بررسی کردیم که کودکی های بسیار افتضاحی داشتن اما تصمیمات خوبشون توی دوران بزرگسالی مسیرشون رو تغییر داده. خیلی از شماها قطعاً شرایط بد رو تحمل کردید. خیلی از شماها قطعاً افرادی رو میشناسید که دوران کودکی خیلی افتضاحی رو داشتن. دیگه مغزم دیگه کلمات واقعاً توش داره میرقصه. آره، خیلی از شماها افرادی رو میشناسید که دوران کودکی بدی رو، دوران کودکی وحشتناکی رو تجربه کردن، اما خب به سمت دارکنس نرفتن و شاید آیندهشون از 1000 تای ما درخشان‌ترم باشه. ای بابا، اگر بدونید من چند ساعته دارم ریکورد میکنم بهم حق میدید که چرا انقدر الان کلمات تو ذهنم داره جابجا میشه. بعد آخه پرونده امروز داستانی هم شد. ببینید شماها این چیزا رو نمیبینید، حالا اشکالی هم نداره. خب از کجا بخواید ببینید وقتی که مثلا ما کسایی که تولید کننده محتوا هستیم مدام اینا رو بهتون نمیگیم؟ شما هم که علم غیب ندارید، ولی دارم بهتون میگم در جریان باشید. واقعا ریکورد کردن سخت ترین نمیدونم بخش پرونده هاست. نه اینکه بگم جلوی دوربین نشستن و من دوست ندارم، چرا؟ من عاشق دوربینم، عاشق عکسم، عاشق فیلم برداریم، عاشق دوربینم. هیچ وقت آدم شای کامرا نبودم. ولی بحث چیز دیگه ایه. سخته میدونی این که الان نگاه مثلا گرمه، دوباره الان گرم شده هوا، بارون بند اومده. میدونی امروز چی شد؟ اینو بهتون بگم. من نشستم حدود 25 یا 35 دقیقه از ریکوردم گذشته بود و متوجه شدم که تنظیمات مایک درست نیست و تنظیمات مایک رو یادمون رفته بود چک کنیم و 35 دقیقه داشتم براتون زر میزدم در حالی که مایک تنظیماتش درست نبود و مجبور شدم که دوباره از اول ریکورد کنم. حالا این یکی از اتفاقاتیه که مثلا اینجور مواقع میفته. حالا دوباره برگردیم به ادوارد. به این دلایلی که بهتون گفتم، نه، به نظر من ادوارد خودش کاملا مسئول جنایت هاش بود. اما خب خانواده هم خیلی نقش داره دیگه. میدونید نمیشه نقش خانواده و دوران کودکی و محیط زندگی و واقعا در شکل گرفتن شخصیت آدم ها نادید گرفت. خانواده ها میتونن مثل یک آبی باشن روی آتیش و یا بنزین برای اون آتیش و خانواده ادوارد بنزینه بود. راجب برادرش دوست دارم نظر شما ها رو بخونم، حتما برام کامنت بذارین. اما از نظر من، برای من تردیدی نیست که ادوارد برادرش رو خودش کشته. گرچه هیچ وقت توی بازجویی هم اعتراف نکرد به این موضوع، اما نیازی هم نیست از نظر من. حالا چرا این حرفو میزنم؟ 2 تا دلیل کاملا مشخص وجود داره. یکی این که هنری شروع کرده بود به مسخره کردن ادوارد، حالا سوای اون که جلوش وایساده بود و تلاش داشت که بهش بگه بابا این رفتار تو درست نیست، یه ذره از مامان دور شو، رابطه شما رابطه سالمی نیست. حالا اصلا اینا به کنار، مسخرهش هم میکرد دیگه. و چیو داشت مسخره میکرد؟ وابستگی عجیب ادوارد رو به مادرش، با تمسخر، با نقد، با حرفهایی که هر کدومش، هر جمله، هر کلمش مثل یک سیلی بود تو گوش ادوارد. و دوم اینکه هنری داشت آماده میشد بره با یک زنی زندگی کنه که از نظر ادوارد و آگاستا اون زن منبع گناه بود، چون از شوهرش وای جدا شده بود. و میدونید شبیه اون داستانه شد که داستان دینیه چی بود اسمش؟ هابیل و قابیل. همه چیز بوی یه سناریوی هابیل و قابیل گرفت راجع به این 2 تا برادر. چقدر بدم میاد من از داستانهای دینی بچه‌ها. چرا باید من همچین داستانی الان تو ذهنم بیاد؟ anyway، همون حسادت، همون رقابت بر سر تایید مادره و همون خشم فروخورده تبدیل شد به مرگ. اون بخش از پرونده که از بچه‌ها نگهداری می‌کرد، آیا واقعاً این
آدم یه کبریت بی خطر بود برای بچه‌ها. واقعیت اینه که هیچ کس نمیدونه. ممکنه به ظاهر آسیبی نرسونده باشه به بچه‌ها، اما واقعا کسی نمیتونه حدس بزنه، نمیتونه با قطعیت بگه که یک مرد تنها که دچار وسواس و بیماری‌های روانیه با یه سری بچه توی خونه ها تنها بمونه مثلا هیچ اتفاقی بینشون نیفتاده. نمیدونم، شاید من یه ذره بد دلم، ولی من که اصلا بهش اعتماد ندارم. امیدوارم واقعا به بچه‌ها آسیبی نرسونده باشه، امیدوارم. خیلی پرونده عجیبی بود. واقعیت من داستانش رو شنیده بودم، خیلی سال پیش شنیده بودم. یه فیلمی دیده بودم، اصلا هم اسم فیلم رو یادم نیست، الان نیاد بهم بگید اسم فیلم رو بگو، واقعا یادم نیست. ولی یه فیلمی دیده بودم که مثلا نمیدونم حالا آخر فیلم اینو گفته بودن یا خودم رفتم گوگل کردم، گفته بودن که الهام گرفته شده از یک قاتل سریالی واقعی و من اونجا با اسم ادوارد آشنا شدم و اونجا بود که رفتم مثلا توی سری از چنل‌های ترو کرایم که تازه مثلا توی یوتیوب داشتن خیلی مد شده بودن و داشتن کلا پرونده‌های جنایی و اینا رو کاور می‌کردن، با چند تا پرونده از ادوارد آشنا شدم. ولی خب پرونده‌هاشون خیلی کوتاه بود، مثلا در حد 20 دقیقه، نیم ساعت، 10 دقیقه توضیح داده بودن در رابطه با ادوارد و خیلی از چیزهایی که من الان براتون تعریف کردم رو اصلا توضیح نداده بودن. خیلی برام عجیب نیومد کیسش. عجیب بودا، ولی میدونی شما وقتی هر چیزی رو عمیق توی شیرجه بزنی خب برات جالبتر میشه دیگه. تا اینکه خودم تحقیقات رو راجع به این پرونده شروع کردم و برگام هی استپ بای استپ میریخت. ما تو پرونده ادوارد دیدیم وقتی همه رفتن دیگه هیچ کس نمونده بود که جلوی ادوارد رو بگیره و ادوارد تبدیل شد به یک نماد وحشت. مردی که از بدن مرده ها وسایل می ساخت. قاتلی که با دقت قربانی‌هاش رو پوست می‌کند. چرا؟ چون فقط می‌خواست بتونه همه اینا رو به هم وصل کنه، نقش مادرش رو براش بازی کنن. خلاصه اینم از پرونده امروز. امیدوارم که تونسته باشم برای چند لحظه، چند دقیقه فکرتون رو، ذهنتون رو از یه سری اتفاقات حالا روزمره که ممکنه برامون ناراحت کننده باشه دور کرده باشم. مرسی که اجازه دادید من برای این چند دقیقه مهمون خونه هاتون باشم و برنامه رو نگاه کردید. واقعیت من چند روز آینده یک جابجایی دارم و خب این چند وقتم سوای حالا زندگی شخصی خودم و کار و چیزهای روزمره‌ای که همه آدم‌ها ممکنه باهاش درگیر باشن، این جابجایی هم شده یک چی بگم، نمیتونم بگم قوزه بالا قوز، چون خوشحالم از این جابجاییم. یک کار اضافه‌ای شده رو اسکیجولی که در طول روز و هفته و ماه من براش برنامه‌ریزی کردم. اینجوری بهتر شد و خیلی خیلی دارم تلاش میکنم که به هیچ عنوان از تایم ویدیوها نزنم، پرونده ها رو عقب نندازم یا مثلا دیرتر برای شما پرونده آپلود نکنم. واقعیت یه مقدار فشار کارم زیاد شده، اما خب خیلی دارم تلاش میکنم پرونده ها رو به موقع دستتون برسونم. برای همین یادتون باشه که هر کامنت شما، هر لایکتون و یا حتی اگر که افرادی رو میشناسید که ممکنه این چنل رو دوست داشته باشن، وقتی بهشون معرفی کنید برای من واقعا دلگرمیه. دمتون گرم تا اینجا من همراه بودید. مراقب خودتون باشید. به زودی با یه پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا